به زندگی بعضیا که نگاه می‌کنید می‌بینید همه چیز عالیه، همه چیز بی‌نظیره. زوجی تحصیل کرده، با شغلی ثابت، درآمدی عالی، سفرها و کادوهای لاکچری. اما من توی این چنل به شما ابعاد تاریک زندگی آدم‌ها رو نشون میدم. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده‌های جنایی واقعی رو بررسی می‌کنیم. اگر به این ژانر علاقه دارید میتونید همین الان لایک باتن رو بزنید. امروز می‌خوایم سفر کنیم به آمریکا، کالیفرنیا و با یک خانومی آشنا شیم. خانومی به نام شری رازمسن. شری 7 فوریه سال 1957 به دنیا اومد. 2 خواهر دیگه هم داشت. اسم پدرش نیلز بود، اسم مادرش لورتا. خواهر بزرگترش کونی، خواهر کوچکترش تریسا. خود شری هم که بچه وسط بود. خانواده بسیار صمیمی بودن. مادر و پدر با فرزنداشون ارتباط خوبی برقرار می‌کردن. خواهرها هم خیلی همو دوست داشتن و سوای اون ارتباط خواهرانه میشه گفت بهترین رفیق هم بودن. نیلز پدر شری دندون پزشک بود و برای خودش یک مطب داشت. لورتا مادرشون هم به عنوان مدیر اون مطب پیش پدرشون کار میکرد. درآمد خوبی داشتن، از شغلشون راضی بودن و به عنوان 2 والد، به عنوان 2 انسان بالغ به خوبی از پس تمام نقش‌هاشون توی زندگی برمی اومدن. توی مطب به وقتش مثل 2 همکار با هم رفتار می‌کردن این زن و شوهر و خیلی همکاری عالی داشتن. به زمانش وقتی که می‌اومدن خونه و نوبت تربیت بچه‌ها میشد، واقعا نقش پدر مادر رو خیلی خوب ایفا می‌کردن. دوران کودکی شری توی یک خونه بسیار امن هم از نظر فیزیکی، جسمانی و هم از نظر روانی سپری میشه. همه چیز براش عالی بود، همه چیز به حد بود. محیط خونه خیلی آروم بود و واقعا توی محیط بسیار سالمی میتونه رشد کنه. بریم تا یه ذره از دوران جوونیش بیشتر براتون بگم. شری وقتی بزرگتر میشه از نظر شخصیتی تبدیل میشه به یک زن بسیار مهربون و آروم. خیلی با صبر کارهاشو انجام میداد، با حوصله با مشکلاتش روبرو میشد. بسیار باهوش بود و به سرعت درسش رو تموم میکنه. البته فقط هوش بالاش نبود که این وسط موثر بودا. باید اشاره کرد که خیلی همزن سخت کوشی بود. حتی تا اونجایی که من تحقیق کردم 2 سال زودتر از همسن و سالهای خودش از دبیرستان فارغ التحصیل میشه. ببینید چقدر درسش خوب بود و چقدر هوش بالایی داشت. مادر و پدرش هرگز مجبور نبودن بهش یادآوری کنن که شری تو نیاز داری یه مقدار بیشتر درس بخونی یا مثلا نزدیک امتحانات باید سعی کنی بیشتر روی درسات تمرکز کنی. مجبور نبودن وظایفش رو توی خونه بهش یادآوری کنن. شری همیشه لوازمش مرتب بود، اتاقش تمیز بود و به طور کل خیلی مسئولیت پذیر بود. یکی از دوستای صمیمی شری میگفت شری همیشه با همه مهربون بود، خیلی تیز بود، باهوش بود، مطالب رو سریع میگرفت، نیاز نبود همه چیز رو بهش چندین و چند بار توضیح بدیم و البته خیلی دقیق برای انجام کارهاش برنامه ریزی میکرد. کاراشو اولویت بندی میکرد و راحت به اطرافیان نمیگفت. اگر قرار بود اون روز کار مهمی انجام بده مثل درس خوندن و به طور مثال نمیتونست با دوستاش بره بیرون، نمیتونست باشون وقت بگذرونه، خیلی راحت همه چیز رو درجه بندی میکرد. تعارف نداشت با کسی. همیشه حس میکرد کارهایی که انجام میده کافی نیست و میتونه خیلی بیشتر از اینا توی زندگیش موفق باشه. سال 73 وارد یکی از دانشگاه‌های معتبر کالیفرنیا میشه. خواهر بزرگش پرستاری خونده بود. عمه یا خالش، چون که به زبان انگلیسی مشخص نیست دقیقاً این کلمه کدوم یکی از این دوتاست، اون هم پرستاری خونده بود. خب شری دیده بود خواهرش از رشته پرستاری خیلی راضیه، عمه یا خالش هم خیلی راضیه و این میشه که شری هم تصمیم میگیره توی دانشگاه رشته پرستاری رو ادامه بده.
خیلی هم به نظر من از نظر شخصیتی میخورد به کاراکتر یک پرستار. همونطوری که گفتیم شری بسیار مهربون بود، سخت کوش بود، باهوش بود، میتونست مطالب رو خیلی سریع بفهمه. اینا همه خصوصیات اخلاقیه که به نظر من پرستارها باید داشته باشن تا بتونن توی کارشون بیشتر موفق شن. شری خیلی همدلی میکرد با آدمها، این هم موضوع خیلی مهمیه. وارد دانشگاه میشه، به عنوان پرستار امتحان مخصوص رو میده، قبول میشه و شروع میکنه به درس خوندن. خیلی سریع میتونه مدرک لیسانسش رو بگیره و حالا میخواست برای فوق لیسانسش یا همون مستر اقدام کنه. درسته که از نظر مالی میشه گفت وضع مالی خوبی رو داشتن، متوسط رو به خوب بودن خانواده‌شون و پدر و مادرش هم میتونستن هزینه های دانشگاه شری رو تأمین کنن، اما شری از این خصوصیات اخلاقی هایی داشت که نه، من باید خودم هزینه همه چیمو بدم. من همین که دارم با شماها زندگی میکنم و هزینه زندگی نمیدم، کمک بزرگی از سمت شماها دارم دریافت میکنم. این وظیفه منه که خودم بتونم مخارج دانشگاهم رو تأمین کنم. این میشه که زمانی که فوق لیسانسش رو شروع میکنه، در کنار خوندن درسش یه جا هم به عنوان پرستار مشغول کار میشه. همین که خب تجربه به دست بیاره در کنار درس، چون خیلی مهمه، خیلی میتونه کمکش کنه، و همین که بتونه کمک خرجی پیدا کنه برای ادامه تحصیلش. شری توی این بره از زندگیش خیلی سرش شلوغ شده، یعنی تمام مدت 24/7 7 روز هفته شما میبینید شری یا دانشگاهه یا تو خونه داره درس میخونه یا رفته مثلا شیفت توی بیمارستان برای شغل پرستاریش و مشغول کار کردنه. خیلی شلوغ بود، به خیلی از کارها نمیرسید، به خیلی از تفریح هایی که شاید همسن و سالهای خودش مدام تو زندگیشون انجام میدادن نمیرسید. اما گله‌ای هم نداشت. شری خوشحال بود از این لایف استایل، لذت میبرد از اینکه این همه شلوغه و این شلوغی ها داره به سمت موفقیت پیش میره، به سمت گرفتن یک مدرک تحصیلی معتبر، به سمت سابقه کاری خوب، و میدونست که داره آینده خودش رو میسازه. شری در حالی که فقط 23 سالش بود تونست فوق لیسانسش رو هم بگیره و شغلش هم ارتقا پیدا میکنه، میشه سرپرستار بخش قلب و عروق. من وقتی داشتم زندگیشو بررسی میکردم اینجوری بودم که واو، دمت گرم زن. پدرش براش یه خونه میگیره و شری با گربش توی اون خونه زندگی میکرد. البته بعد از مدتی 2 تا از اتاقا رو به 2 تا از دوستاش اجاره میده که خب هم تنها نباشه و همین که یک درآمدی در کنار درآمد اصلیش داشته باشه. گفتیم شری خیلی هم حسابگر بود دیگه. پدرش این خونه رو با وام خریده بود و قرار بود که قسطاش رو خودش پرداخت کنه به عنوان کادو به شری که انقدر این دختر سخت کوشه، انقدر موفقه تو زندگیش. اما شری اصرار داشت که نه، من خودم باید پول این خونه رو بدم و هر ماه چک میکشید، خودش قسطای خونه رو میداد. اون منطقه‌ای که شری خونه داشت منطقه بسیار امنی بود. خونه هم توی یک محیط ساختمون شهرک مانندی بود با امنیت بسیار بالا. هر کس که اونجا زندگی میکرد بدون داشتن کارت مخصوص نمیتونست کلاً وارد اون محوطه بشه. حتی قسمت‌های پارکینگ هم کارت مخصوص میخواست و فقط اعضای اون ساختمون، اون لوکیشن این کارت ها رو داشتن. یه مقدار دیگه زندگی شری رو بزنیم جلو و برسیم به موقعی که 27 سالش شده. دوباره بهش ارتقای شغلی میدن. الان توی زندگیش واقعا از نظر رتبه و شغل جایگاه بالایی داره. یه حالتی شده بود که اکثر آدمایی که برای شری کار میکردن و زیر دستش بودن یا حتی هم لول باهاش بودن سنشون بالاتر از شری بود. خب شری خیلی زود از دوران دبیرستانش فارغ التحصیل شد، خیلی زود لیسانسش رو گرفت، خیلی زود فوق لیسانسش رو گرفت و به خاطر این هوش و اکتیو بودن زیادش تونسته بود خیلی سریعتر از آدم‌های دیگه به یه سری جایگاه ها برسه و انقدر توی کارش موفق میشه که حتی ریاست یک بخشی از اون بیمارستان رو در اختیارش قرار میدن توی سن 27 سالگی. به نظرم این خیلی میتونه پرفکت باشه. توی همین زمان یه آقایی رو ملاقات میکنه، با هم میرن سر دیت، اما دیت اولشون اصلاً خوب پیش نمیره. اول از همه این که شری خیلی خوشش نمیاد. اون لباسی که اون روز این آقا پوشیده بود، تیپی که زده بود، یه حالتی بود انگار
از سر کار هول اومده سر قرار و این خیلی تو ذوق شری میخوره. خیلی هم توی قرار اول خجالتی بود، زیاد صحبت نمیکرد، زیاد تبادل نظر نمیکرد و شری احساس میکنه این آدم خیلی براش اهمیتی نداره با من وارد رابطه شه، انگار یکی زورش کرده بیاد سر قرار. خود شری هم که از این آدم خیلی خوشش نیامده بود، خیلی هم دنبال این نبود با کسی وارد رابطه شه. انقدر اطرافیان داشتن بهش فشار می آوردن که شری اوکی یه ذره هم به زندگی شخصی خودت برس، تا الان تو همش داشتی روی درس و شغل و مهارت‌های شخصیت وقت می‌ذاشتی، یه ذره هم برای خودت وقت بگذرون، برو با آدم‌ها آشنا شو، ارتباط برقرار کن. که شری تصمیم گرفته بود حالا اوکی بذار من یکی رو برم ببینم. این آقا به دلش نمیشینه، اما بهش اینطوری نمیگه من از تو خوشم نیومده، میگه که من خیلی با زندگی شخصی خودم درگیرم، وقتم با کارم خیلی پره، واقعیت اینه که کارم حرفم برای من اولویت داره تا یک رابطه عاطفی و فکر نمی کنم ما اگر با هم وارد یک رابطه بشیم بشه خیلی موفق پیش ببریمش. این آقا هم میگه باشه اوکی من به انتخابت احترام میذارم و اصراری نمیکنه. شری چجوری با این آقا آشنا شده بود؟ این پسر دوست یکی از دوستاش بود، یا از این معرفیایی که مثلا دوستا و اطرافیان میکنن، میگن که ما یکی رو میشناسیم حالا با هم بریم، شماها به هم میخوریم برین سر دیت. چند روز از این دیت اولشون که به اتمام هم میرسه، یعنی اصلا رابطه ای شروع نمیشه بینشون که بخواد تموم شه، میگذره و یه بار همون دوست شری که معرف این دو نفر بود یه مهمونی میگیره. توی این مهمونی تمام دوستاش رو دعوت میکنه، آدمهای زیادی اون روز توی مهمونی شرکت میکنن. یکی از این آدمها هم شری بود. شری وقتی که وارد خونه این دوستش میشه چشش میخوره به همین آقایی که چند روز پیش باهاش رفته بود سر دیت، اما این بار این آقا خیلی خوش قیافه تر بود، خیلی خوش لباس تر بود، خیلی به چش شری جذاب میاد. حالا این آقا کی هست؟ اسم این آقا جان راتن هست، متولد 1958. جان 3 خواهر و برادر داشت. از نظر ظاهری واقعا خوش قیافه بود، قد بلند بود، توی دانشگاه کامپیوتر خونده بود و در حال حاضر هم توی یک شرکتی به عنوان مهندس کامپیوتر مشغول به کار بود. این بار توی مهمونی از هم خیلی بیشتر خوششون میاد، با آنکه از اول از شری خوشش اومده بود، ولی این بار شری هم خیلی به چش جان میاد. هر دوشون لباسهای رسمی تنشون داشتن، خب به هر حال به خودشون رسیده بودن. اینم بگم شری خیلی زن قد بلندی بود، خیلی خوش قیافه بود، خیلی خوش اندام بود و حالتی میشه که اون شب وقتی جان شری رو میبینه به خودش میگه نه، این بار نمیذارم این زن از زندگیم بره بیرون. این همون زنیه که من همیشه آرزو داشتم کنار خودم داشته باشم. زنی باهوش، موفق، با لول بالا توی زندگی، مؤدب و البته خوش چهره و اندام. اون شب بیشتر با هم حرف میزنن، بیشتر آشنا میشن، شماره تماساشون رو با هم رد و بدل میکنن و چند روز بعد شری جان رو دعوت میکنه به خونش. یه شب واقعا رویایی بود برای هر دوشون. شری اون شب بیف استراگانوف درست میکنه، شمع روشن کرده بود توی خونش، یک موزیک ملایمی گذاشته بود، بوی عطر توی خونش میومد، میشینن با هم غذا میخورن، گپ میزنن، اوقات خیلی خوبی رو با هم سپری میکنن. اولین رابطه جنسیشون رو اون شب با هم برقرار میکنن و این رابطه صمیمی و صمیمی‌تر میشه. هر روزی که با هم بیشتر میگذروندن بیشتر به این نتیجه میرسیدن که ما چقدر شبیه همیم، ما چقدر خصوصیات اخلاقیمون نزدیک به همه، ما چقدر همو دوست داریم. جوری میشه که بعد از چند وقت شری دست جان رو میگیره و میبره جلوی خانواده‌اش تا جان رو معرفی کنه. توی برخورد اول پدر شری اصلا از جان خوشش نمیاد، میگه اصلا این پسر به دل من نمیشینه. هیچ دلیل خاصی هم نداشت، مثلا جان هیچ رد فلگی نشون نمیداد، هیچ رفتار عجیبی نداشت، بیادب نبود، گستاخ نبود، گفتیم پسر تحصیل کرده بود، پسر خوش قیافه‌ای بود. ولی خب گاهی اوقات آدم ها خیلی دلیل نیاز ندارن، یهو با یکی حال نمیکنن. پدر شری هم همینجوری بود، اصلا خوشش نمیاد از جان و چند بارم این موضوع رو به شری میگه ببین
خیلی این پسر خوشم نمیاد، حالا تو یه ذره حواستو بیشتر جمع کن. یا مثلا میگفت مطمئنی با این آدم میخوای تو رابطه باشی؟ تو آپشنهای بهتر هم داری یا آپشنهای دیگه ای هم داری. اما در نهایت میبینه که شری خیلی به جان علاقه داره و جان هم داره به دخترشون همون علاقه رو نشون میده. میگه که خیلی خوب، اصلا به من چه ربطی داره، مهم شریه، مهم اینه که شری با این آدم حالش خوبه، خوشحاله. برای من خوشحال بودن شری مهمه، حالا به هر دلیلی با هر کسی. بعد از چند ماه با هم نامزد میکنن و جان به جای اینکه برای شری حلقه نامزدی بخره، یه کار خیلی جالب تری میکنه. براش یه ماشین مدل بالاتر از اون ماشینی که شری زیر پاش داشت رو میخره. اون زمان شری یه تویوتا داشت و جان براش یه BMW میخره. به نظر من خیلی کارش جالب بود. چون که داشتن برنامه زندگی مشترک و ازدواجشون رو میریختن، وقتش بود که الان دیگه جان و شری هم با هم زندگی کنن. شری میگه خب من که آلردی خونه دارم، میتونی بیای توی خونه من و هر دو با هم قسطهاش رو پرداخت کنیم، چرا بی خود بریم یه خونه جدید بگیریم؟ جان میاد خونه شری هم به اون همخونه هاش میگه که دیگه باید از اینجا برن، به خاطر اینکه خب نامزدش داره میاد تا باهاش زندگی کنه و زندگی مشترک این دو نفر زیر یک سقف با هم آغاز میشه. سال 85 با هم ازدواج میکنن. برای چند هفته میرن هانیمون به یک کشور دیگه، هانیمونی پر از آفتاب و موج دریا. یه سفر به یاد موندنی، سفری که من وقتی داشتم عکساشو میدیدم تمام مدت از ته دل این زوج داشتن میخندیدن، خوشحال بودن و از این لحظه هایی رو توی زندگیشون داشتن سپری میکردن که همه ما یا تجربه کردیم یا دوست داریم روزی یه جایی چند هفته فارغ از تمام مشکلات و سختی ها بریم و بخندیم و خوش بگذرونیم. مدتی بعد جان کارش رو عوض میکنه، میره یه شرکت بزرگتر، خب طبیعتاً با شرایط و حقوق بهتر. ساعت کاریش از 8 صبح بود تا 5 بعد از ظهر و خب به این معناست که زودتر از شری هر روز میرسید خونه. همه چیز تو زندگی این زوج داره عالی پیش میره. درسته وقتی که از بیرون نگاه میکنیم میبینیم واو، همه چیز بی‌نظیره. هیچ چیزی نیست تو زندگی این زوج که براشون مشکل ساز باشه. این زوج تمام چیزهایی که ایدئال تعریف میشه برای ما توی جوامع دارن. اما یه روز یه اتفاقی میفته که همه چیز رو عوض میکنه برای خیلی از آدم ها. بریم به روز دوشنبه. دوشنبه ها اولین روز از هفته کاریه خارج از ایران و آدم هم معمولا روزهای دوشنبه خیلی راش هستن، حالتی هن که عجله دارن، روز مهمیه، بعد از تعطیلات، بعد از 1-2 روز 3 روز تعطیلی، حالا باید برن سر کارهای عقب افتاده زیاد دارن و اون روز مثل هر صبح جان ساعت 7 صبح از خواب پا میشه. شری هم بلند میشه چون معمولا ساعت یکسانی از خواب بیدار میشدن هر دوشون. شری هم بلند میشه برای همجور تو تخت مونده بود، تخت رو ترک نمیکنه. جان بلند میشه، سریع شروع میکنه لباس پوشیدن، صبحونه‌شو خوردن، چون تا 7:20 دقیقه باید از در خونه میزد بیرون تا دور و بر 7:45 برسه سر کارش. به شری میگه چرا تو پا نمیشی حاضر شی؟ شری بهش میگه من یه ذره امروز احساس میکنم بیحالم، یه ذره انگار حال ندارم، انگار سرما خوردم. تو حاضر شو، تو برو و من یه ذره نیاز دارم بیشتر توی تخت بمونم. اگر که ببینم حالم بهتر نشده با سر کارم تماس میگیرم و مرخصی مریضی ازشون میگیرم، میگم من امروز رو نمیام سر کار، ولی تو نگران من نباش، چیز مهمی نیست. جان میگه اوکی عزیزم. شری رو بوس میکنه و از خونه خارج میشه، میره سر کار. دور و بر ساعت 10 به خونه زنگ میزنه که شری گوشی رو برداره و حالش رو بپرسه. یه ذره نگرانش بود که ببینه اگر شری تب کرده، اگر مریض سرماخوردگی شدیده، اونم مرخصی بگیره بیاد شری رو ببره دکتر. اما شری تلفن رو پاسخ نمیده. جان خیلی نگران نمیشه، پیش خودش فکر میکنه که خب حتما شری خوابیده. دوباره نیم ساعت دیگه زنگ میزنه و پاسخی دریافت نمیکنه. یه فکر دیگه میاد توی سر جان، میگه حتما حالش بهتر شده و رفته سر کار، چون یادتونه شری خیلی روی کار کردن حساس بود و اصلا دلش نمیخواست خونه بمونه، متنفر بود از اینکه
وقتش رو به بتالت بگذرونه. با منشی شری تماس میگیره و ازش میپرسه که شری اومده سر کار، میتونم باش صحبت کنم؟ منشیش میگه نه، من امروز شری رو ندیدم، نیومده سر کار. اما طبق برنامه‌های کاریش شری دوشنبه ها کلاس آموزشی داره، باید بره یه جا تدریس کنه، بعد میاد سر کار. الان هم احتمالاً رفته که به کلاس دوشنبهش برسه. اما خب یه مقدار برای جان یه سری چیزا این وسط عجیب بود. چرا؟ ببینید ما داریم از دهه 80 صحبت میکنیم و توی اون زمان شما باید دستی پیغامگیر تلفنتون رو روشن میکردید. شری وقتی حاضر میشد بره سر کار بلا استثنا پیغامگیر تلفن رو روشن میکرد تا اون تایمی که خودش و جان خونه نیستن، اگر کسی باشون کار واجبی داشت یا هر چیز دیگه‌ای واسه شون پیام بذاره، پیغام بذاره در واقع، و وقتی که رسیدن خونه این پیغام رو چک کنن. تا به اون روز این همه مدت اینا زندگی مشترکشون رو شروع کردن و به قبل ازدواج هم با هم نامزد بودن، همخونه بودن، پیش نیومده بود که شریف فراموش کنه پیغامگیر رو روشن کنه. الان هم وقتی جان بهش زنگ میزد تماس نمیرفت روی پیغامگیر، انقدر بوق میخورد تا دیگه قطع شه. پس یعنی یا شری خونه رو ترک نکرده، هنوز خونه است، یا برای اولین بار تو کل زندگیش فراموش کرده پیغامگیر رو روشن بذاره. دور و بر همون ساعت 10-11 خواهر شری هم با منشیش تماس میگیره. با شری کار داشت اون روز، مثل اینکه هر کی زنگ میزد خونه شری تلفن رو پاسخ نمیداد. پس این میشه که به منشیش زنگ میزنه، ولی منشی شری همون حرفایی که به جان زده بود رو به خواهر شری هم میزنه. میگه که امروز شری نیومده سر کار، من فکر میکنم که یک کلاسی داشته، باید میرفته تدریس کنه و بعد از اون تدریس برمیگرده. جان توی همین فکرها بود که چرا شری تلفن رو پاسخ نمیده، اما در نهایت میگه ولش کن، بذار من الکی فکر بد نکنم. احتمال خیلی زیاد شری بیحال بوده و با این حال بازم دلش میخواسته که بره سر کار. اما خب وقتی آدم یه مقداری سرما خورده، بیحاله، فراموش میکنه یه سری کارا رو انجام بده. یادش رفته پیغامگیر رو اوکی کنه و همینجوری لباس پوشیده رفته سر کارش. همه چیز اوکیه، خیلی فکر بد نمیکنه. ساعت 5 بعد از ظهر میشه، جان از سر کار میره چند تا مغازه خرید میکنه، دم بانک وای میسته یه پولی بگیره. دور و بر ساعت 6:30 بعد از ظهر میرسه خونه. اولین چیز عجیبی که میبینه وقتی میرسه خونه این بودش که در گاراژ باز بود، در حالی که 100% مطمئن بود صبح وقتی داشت از خونه میزد بیرون در گاراژ رو بسته بود. محیط زندگیشون رو من اگه بخوام بهتر براتون توصیف کنم که الان گیج نشید، مثلا بگید که اینا که حالت واحد بودن، معمولا خونه های ویلایی گاراژ دارن. چرا؟ خب اینا الان گاراژ دارن. ببینید اول گفتم اونجا مثل یک شهرک مانند بود که هر کسی برای خودش یک خونه جدایی داشت. برخی از خونه ها حالت خونه ویلایی بودن، یه طبقه یا حتی دوبلکس بودن. بعضی هم توی آپارتمان های چند طبقه تو همون شهرک زندگی میکردن. همه هم تقریبا همو میشناختن، جوری که اگه همسایه ها همو میدیدن توی اون شهرک قطعاً وای میسادن به احوال پرسی، یک گپ کوتاه چند دقیقه‌ای با هم میزدن. اون روز یکی از همسایه‌ها که رفته بود برای پیاده روی توی اون محوطه میبینه ساعت 8:30 صبح در گاراژ بسته بود. خب چون صبح جان از در زده بود بیرون، در گاراژ رو بسته بود دیگه. تا 8:30 در گاراژ بسته بوده، یکی از همسایه‌ها دیده. اما وقتی همون همسایه در حال برگشت به خونش بود، میبینه دور و بر ساعت 9:45 در گاراژ بازه و هیچ ماشینی هم داخلش نیست. یعنی ماشین جان که نبود، ماشین شری هم نبود، اون BMW که داشت. جان هم وقتی رسیده بود خونه الان میبینه که در گاراژ بازه و ماشین شری داخلش نیست. خب خیلی عجیب بود. مگه میشه شری بره بیرون و در گاراژ رو باز بذاره؟ یه چیز عجیب دیگه هم میبینه. بالای گاراژشون یه بالکن خیلی کوچیک بود که 2 تا در شیشه‌ای داشت و میبینه این در شیشه‌ای ها شکستن، شیشه ها ریختن کف بالکن و همینجور یه ذره روی زمین، رو آسفالت. ماشین شری نبود، وضعیت خونه عجیب بود، در گاراژ همینجوری باز بود. و این رو هم بگم شری و جان عادت داشتن همیشه همدیگر رو از برنامه هاشون باخبر کنن.
با اینکه خیلی هر دو درگیر شغلشون بودن، خیلی برنامه‌های شلوغی داشتن و بک تو بک بود به اصطلاح، اما همیشه هم رو آپدیت میکردن. ببین مثلا من امروز قراره این کارو بکنم، من امروز یه ذره زودتر میام خونه، من امروز یه ذره دیرتر میام خونه. همیشه همه چیز رو به هم میگفتن. اما اون روز چری هیچ آپدیتی نداده بود به جان، هیچ صحبتی با جان نکرده بود. خب این برای جان خیلی عجیب بود. جان ماشینش رو توی گاراژ پارک میکنه، میگه بذار برم خونه ببینم شری خونه است، داستان چیه، چرا امروز همه چیز عجیب غریبه. میره داخل خونه، میشه یه دری وجود داشت ته گاراژ که مستقیم میخورد به خونه. به محض ورود توی خونه شری رو غرق در خون میبینه که افتاده وسط حال. شری هنوز همون لباس خوابی که صبح جان تو تنش دیده بوده رو به تن داشتش. وضعیت خونه خیلی افتضاح بود، خیلی به هم ریخته بود، انگار جنگ به وجود اومده که خب این نشون میداد شری به شدت با قاتلش درگیر شده. جان در حالی که گریه میکرد، در حالی که وحشت کرده بود و نمیتونه صحنه‌ای که میبینه رو باور کنه، از خونه میره بیرون و با نیروی پلیس تماس میگیره. نیروهای پلیس به سرعت میرسن توی صحنه و ما هم بریم که با هم صحنه جرم رو بررسی کنیم. گفتیم شری غرق در خون افتاده بود وسط خونه. علت مرگ 3 گلوله‌ای بود که به قفسه سینه‌اش شلیک شده بود. پلیس میفهمه نشونه‌هایی از درگیری وجود داشت، مثلا یه گلدون بزرگ چینی شکسته بود. یه اثر کف دست خونی کنار دکمه دزدگیر وجود داشت که نشون میداد احتمالاً اثر دست متعلق به شریه. شری تلاش کرده در حالی که زخمی شده بلند شه، دزدگیر رو بزنه، به صدا در بیاره، اما متاسفانه موفق نشده. و خیلی لوازم دیگه که اون اطراف بودن افتاده بودن رو زمین. حالتی که دیدین وقتی 2 نفر با هم درگیر میشن، 2 یا 3 نفر، یک درگیری به وجود میاد، چجوری ممکنه بخورن به بقیه لوازم، همه چی بریزه. خونه همچین حالتی بود. شری خیلی برای نجات جونش جنگیده بود و قطعاً صورت قاتلش رو هم دیده بود. شری زخم‌های دفاعی و کبودی روی صورتش داشت. معلوم بود که قبل از اینکه جونش رو از دست بده خیلی کتک خورده. جوری کتک خورده بود که چشماش کلی باد کرده بود و خونریزی داشتن. یه پتویی افتاده بود اون کنار که یه سوراخی هم داخلش به وجود اومده بود. یه سوراخ کوچیک شبیه سوراخی که سر اسلحه میتونه به وجود بیاره. مشخص بود قاتل یا قاتلین از این پتو استفاده کردن برای خفه کردن صدای شلیک. همچنین یه اثر گاز گرفتگی روی بازوی شری مشخص بود. پلیس کیت مخصوص بررسی تجاوز رو میاره توی صحنه تا ببینه که به شری تجاوز شده یا نه. شروع میکنن عکس برداری از اون اثر گاز گرفتگی روی دست شری، نمونه برداشتن از اون گاز گرفتگی، مشغول برداشتن اثر انگشت‌ها از داخل خونه میشن. دی ان ای سامپل برمیدارن که از خونایی که ریخته شده بود، به امید اینکه حالا سوای خون شری قاتل هم شاید زخمی شده باشه و خونش ریخته باشه و بتونن که یک دی ان ای پیدا کنن. دور مچ دست شری جای زخم و خراش بود که نشون میداد قاتل دست شری رو با طناب یا یه سیم مانندی بسته. طولی هم نمیکشه که کنار یکی از درای اتاق خواب یه طناب پیدا میکنن که ردی که این طناب میتونست روی دست به جا بذاره دقیقاً شبیه همون ردی بود که روی مچای شری باقی مونده بود. یه زخم عمیق روی سر شری وجود داشت که نشون میداد با یه شی بهش ضربه وارد شده. اتفاقاً کنار جسد هم یه مجسمه بود که خون بهش مالیده شده بود، پس احتمالاً قاتل با همون شی ضربه زده به سر شری. ناخونای شری شکسته بود، تیکه های شکسته شده ناخونش اطراف خونه افتاده بود. نیروی پلیس پیدا میکنه که خب این باز به ما نشون میده شری تا لحظه مرگ داشت مبارزه میکرد، خیلی تلاش میکنه برای زنده موندن، خیلی برای جونش میجنگه، تقلا میکنه، اما متاسفانه موفق نمیشه. اون کیت تجاوزی هم که آورده بودن و بررسی های اولیه رو انجام دادن، متوجه شدن که اصلاً تجاوزی به شری صورت نگرفته. درسته که شیشه های بالکن شکسته بود، اما هیچ ردی از ورود بازور به داخل خونه نبود.
از اون بالکنم نمیشد یه نفر بدون اینکه همسایه ها ببینن در عرض چند دقیقه وارد خونه بشه. ارتفاع زیادتر از اونی بود که یکی بتونه از پایین بره داخل بالکن. کارآگاهی که روی کیس شری مشغول به کار بود متاسفانه وظیفه‌ش رو خیلی خوب انجام نمیده. بعد از بررسی‌های اولیه به تیمش، به گروهش میگه که خب همه چیز که واضحه، یک سرقتی میخواسته صورت بگیره و دزد یا دزدها نتونستن سرقت رو انجام بدن، شری رو به قتل رسوندن. میگه این پرونده باید با اسم سرقت مسلحانه بسته شه. حالا چرا این نظریه رو داشت؟ به خاطر اینکه دقیقاً 2 ماه قبل نزدیک اون مناطق یک سرقت مسلحانه اتفاق افتاده بود و خب این الان داشت به خودش میگفت حتما همونان دیگه دارن منطقه میرن خونه هایی که فکر میکنن ممکنه پولی، جواهری، چیزی به دست بیارن، لوازم با ارزشی، حمله میکنن. این نظریه خیلی جور در نمیاد حتی برای مایی که توی صحنه جرم نیستیم و داریم از بیرون این داستان رو میشنویم. اگر دزدی بوده، دزدا چجوری وارد خونه شدن؟ چون هیچ ورود با زوری از در ورودی، هیچ کدوم از درهای ورودی وجود نداشته. از اون بالکن هم که شما نمیتونی از پایین بپری توی بالکن. دزدا اسپایدرمن نیستن که. یا مثلا یه چیز دیگه، هیچ شیئی از توی خونه برداشته نشده بود. اشیای قیمتی توی خونه داشتن که همش سر جاش بود. جان وقتی میاد و با نیروی پلیس صحبت میکنه بهش میگن که برو قشنگ خونه رو بگرد ببین آیا شیء قیمتی، اصلا کلا هر شیئی توی خونه شما وجود داشته که گم شده. جان میره همه چیز رو بررسی میکنه و میگه نه همه چیز سر جای خودشه. طلاهای شری چرا سر جاش بوده؟ شری یه باکس خیلی بزرگ داشت از جواهرات. این باکس روی میز آرایشش بود، خیلی واضح بود، یعنی هر کسی که به قصد دزدی وارد یه خونه شده باشه میدونه که اول باید بره توی مستر روم یک کاپلی و احتمال خیلی زیاد روی میز آرایش یک خانوم اگر باکس ببینه میفهمه که خب این باکس جواهراتشه. حتی یه دونه از این جواهرات کم نشده بود. اما این کارآگاه نظریش این بود که دزدا اومدن توی خونه به هوای این که الان تنها چون از مدتی قبل داشتن شری و جان رو نظارت میکردن، ساعت رفت و آمدشون رو، اینکه کی میرن کی میان، فکر میکردن که الان اون روز شری هم مثل جان از خونه زده بیرون، خونه نیست، وارد خونه میشن و میبینن که شری خونه بوده، انتظار نداشتن یه نفر رو توی خونه ببینن. وقتی دیدن خونه است با هم درگیر شدن، این درگیری منجر به قتل شری شده و دزدا انقدر هول شدن چون قصد انجام قتل رو نداشتن تو برنامه هاشون، انقدر هول میشن که فراموش میکنن اصلا لوازم قیمتی رو بردارن و سریع فرار میکنن. فقط ماشین شری رو میدزدن. اما ماشین شری 10 روز بعد پیدا میشه. کجا؟ چند کیلومتر اون طرفتر از خونشون. با چه وضعیتی؟ الان شاید یک ماشین، یک BMW آشولاش داره توی ذهنتون میاد دیگه، چون دزد وقتی ماشین رو بدزده اگر یه جا هم رهاش کنه که معمولا نزدیک همون صحنه جرم رهاش نمیکنه، میبره یهو توی منطقه خیلی دور افتاده تر. حالا ما میگیم دزد احمق بوده یا دزدها احمق بودن. باید ماشین لخت شده باشه، درسته؟ نه، ماشین شری اینجوری نبود. ماشین شری عین همون روزی که دزدیده شده بود، همه چیش سر جاش بود. اول از همه این که کلید ماشین اصلا روش بود، بعدم این که هیچ چیزی از تو ماشین شری کم نشده بود. لاستیکشو بردارن، قطعاتشو بردارن، مگه میشه دزد یه ماشینی رو بدزده، اونم یک ماشین لاکچری برند، و قطعاتش رو نفروشه؟ اگه خود ماشین رو نمیتونه بفروشه، آب کردن خود ماشین به اصطلاح براش سخته، قطعاتشو برمیداره. امکان نداره دزد این کارو نکنه. دیوانه است. پس مگه واسه چی پس رفته دزدی؟ با وجود این همه مدرک، با وجود چنین صحنه جرمی پیدا شدن ماشین شری این روز اولش، این کاراگاه توی پرونده به همون نظریه احمقانش چسبیده بود و بیخیالم نمیشد، حرفی هم نمیشد بهش زد، به خاطر اینکه کاراگاه کیسه و حرف اونه، هر چیزی بگه. کیس الان دست این آدمه. یه چیز خیلی عجیب دیگه توی این پرونده وجود داشت که هوار میزد. بابا این
پرونده یک دزدی مسلحانه نبوده. چی بود این موضوعی که میخوام بهتون بگم؟ گفتیم به جان میگن برو کل خونه رو بگرد و هر چیزی که دیدی از توی خونه کم شده یا هر شیئی که احساس میکنی مال شما نیست الان توی خونه است به ما بگو. خب شیء اضافه تری که جان پیدا نمیکنه. اما وقتی که وارد اتاق خواب میشه شروع میکنه لوازمشون رو گشتن، متوجه یه موضوعی میشه. میبینه مریج سرتیفیکیتشون نیست، اون قرارداد ازدواجشون قراردادی نیست، در صورتی که اونا همیشه اون قرارداد ازدواج رو توی یک از کشوها دم دست نگه داشته بودن و اون نبود. یه دزد برای چی باید بیاد توی خونه و قرارداد ازدواج آدم ها رو برداره؟ قرارداد ازدواج آدم ها به چه درده یه نفر میخوره؟ گفتیم خونه خیلی به هم ریخته بود دیگه، ولی الکی به هم ریخته بود. جدا از اون قسمتی که شری به قتل رسیده بود و خیلی از لوازم افتاده بودن رو زمین، معلوم بود که در اثر درگیری شری با قاتل یا قاتلینش خوردن به لوازم، بقیه قسمت‌های خونه الکی به هم ریخته بود. قشنگ معلومه یکی راه رفته الکی لوازمو انداخته زمین، در کشوها رو مثلا باز کرده، نمیدونم چراغ جاهای مختلف رو روشن گذاشته که نشون بده نگاه کنید این یه رابری بوده، این یه دزدی بوده. چرا حالا میگم الکی؟ مثلا در کشوها و کابینت ها تو آشپزخونه باز شده، یعنی این دزده رفته تو کابینت ها و کشوها رو قاطی قابلمه و قاشق چنگال و ملاقه رو گشته، اما کور بوده، ندیده تو اتاق خواب این زوج گنده جواهرات روی میز در این باکس، یعنی این باکس لاک نداشت که حتی بگیم قفل بوده نتونسته باز کنه، هیچی، درشو باز کنه ببینه او پر جواهر اینا رو برداره. خب این معلومه که دزدی نبوده، هر چی بوده دزدی نبوده. برای مدتی جان شده بود مظنون اصلی پلیس. خب ما این رو میدونیم تو پرونده های جنایی پلیس اول همه وقتی یک قتل اتفاق میفته به پارتنر مقتول شک میکنه، اما میبینن که مظنون کردن جان فقط و فقط داره باعث از دست دادن و کشتن تایم براشون میشه. جان اصلا مظنون خوبی نیست. جان و شری یک زندگی واقعا شاد و عالی داشتن. بحث بیمه عمری هم در میون نبود که بگیم جان زده شری رو به خاطر بیمه عمر کشته. هر دوتاشون هم درآمد مالی خیلی خوبی داشتن و نیازی نداشتن به گرفتن پول پارتنرشون یا حسادتی این وسط باشه که از سر این حسادت مثلا جان بزنه شری رو بکشه. جان واقعا عاشق شری بود. وقتی با اطرافیان پلیس صحبت میکنه، تحقیق میکنن، میبینن که جان شری رو میپرستید، مدام براش هدیه های مختلف میخرید، همیشه یه میزی داشتن، حالت میز ناهارخوری توی خونهشون که یه گلدون بزرگی روش بود. این گلدون همیشه توش پر از گلای تازه بود، یعنی اصلا جان انقدر برای شری زیاد گل میخرید نمیذاشت این گلا خشک شه، گلدون خالی بمونه. حتی هیچ کس تا به حال دعوای این دو نفر رو ندیده بود. شاید یه سری جاهای اختلاف نظر کوچیکی با هم داشتن، اما این که مثلا همسایه ها صدای داد و بیداد این دو نفر رو بشنون، اطرافیان ببینن که این دوتا با هم دعوا کردن، شری قهر کنه بره، جان از خونه قهر کنه بره، هیچ وقت همچین چیزایی تو زندگیشون پیش نیامده بود و اگر هم مشکلاتی بود اینجوری شدید نبود. پس جان نمیتونست مظنون مناسبی برای نیروی پلیس باشه. میزننشون گوشه ها. اما میخوایم برگردیم به پدر شری. پدر شری عاشقش بود. توی 3 دختراش شری رو از همه بیشتر دوست داشت. پس الان خیلی حالش بده و نمیتونه قبول کنه که یه دزدی بوده. نظریه کارآگاه رو پدر شری هم نمیتونه بپذیره. وقتی که میفهمه کارآگاه این پرونده میخواد کیس رو ببنده با اسم این که یک دزدی مسلحانه اتفاق افتاده و پرونده حالت سرد بمونه، حالا تو فقط دزد یا دزدها پیداشن، قاتل یا قاتلین پیداشن، خیلی ناراحت میشه و مدام میرفت اداره پلیس، مدام به کارآگاهی که روی کیس بود زنگ میزد، میگفت دوست دختر سابق جان رو بررسی کنید، دوست دختر سابق جان رو بررسی کنید. هی اینو میگفت.
میگفت این قتل اثر کینه است، این قتل دزدی نیست، برید ببینید دوست دختر سابق جان کیه. این آیدیا از کجا به سر پدر شری زده بود؟ یه بار اوایل آشنایشون یه مهمونی میگیرن و جان یکی از دوستهای دخترش رو هم دعوت میکنه. به شری هم میگه این دوست منه، دوست دختر منه. رفتار اون زن اون شب اصلاً به دل مادر و پدر شری نشست. نگاه‌های خشمگین و تند و تیزی داشت. یه جوری به جان و شری نگاه میکرد. اما کی میتونست به این زن شک کنه؟ این زن LAPD آفیسر بود. وقتی پدر شری این نظریه رو به پلیس ها میگه، فکر میکنید ریاکشن نیروی پلیس چی بود؟ به پدرش میخندن، میگن سعی کن کمتر تلویزیون تماشا کنی. حالا بریم یکم راجع به این اکس گرلفرند جان بیشتر بدونیم. این خانومی که الان پدر شری بهش مشکوکه اسمش استفانی لازارس هست. همونطوری که اشاره کردم افسر پلیس بود. 4 می 1960 به دنیا اومده بود. استفانی یا همون استفانی توی زبان فارسی ما صداش میکنیم، منم چون به گوشتون آشناتر باشه استفانی میگه. استفانی و جان همو توی دانشگاه ملاقات کرده بودن، مدتی با هم زندگی میکردن. استفانی ورزشکار بود، به صورت حرفه‌ای بسکتبال بازی میکرد، توی تیم بودش، میرفتن مسابقه میدادن. آدم خیلی خونگرمی بود، عاشق این بود که اوقات فراغتش رو خارج از محیط خونه بگذرونه. دایره دوستاش بزرگ بود، لذت میبرد از ارتباط برقرار کردن با آدمهای مختلف. اما استفانی و جان خیلی از نظر شخصیتی شبیه به هم نبودن. استفانی از روز اولی که جانو دیده بود خیلی بهش علاقه پیدا کرده بود، اما جان اصلاً حس عاطفی و جنسی روی استفانی نداشت، جوری که تا به حال با هم سکس هم نکرده بودن. جان استفانی رو به چشم یه دوست میدید، just friend. حتی با هم سفر خانوادگی میرن، همراه با خانواده جان میره سفر. استفانی ارتباط خیلی عمیق و خوبی میتونه با مادر جان، با خواهر و خانواده جان برقرار کنه. اما جان همچنان نمیتونست استفانی رو به چشم یک دوست دختر، پارتنر ببینه، پارتنر جنسی عاطفی، به چشم رفیق بهش نگاه میکرد. حتی این موضوع برای خانواده جان هم عجیب بود. نمیدونستن الان استفانی معشوقه جانه یا رفیقشه، چی کار باید بکنن، استفانی رو چی باید صدا کنن، تو چه مراسم هایی باید استفانی رو دعوت بکنن یا نکنن. خیلی گیج بودن و وقتی هم از جان سوال میپرسیدن جان خیلی واضح جواب نمیداد. مثلا نمیگفت به خانوادش که نه استفانی 100% رفیق منه، این موضوع رو مشخص کنه برای خانوادش. به هر حال هر دو درسشون تموم میشه، فارغ التحصیل میشن از دانشگاه و جان از اون خونه نقل مکان میکنه، میره برای خودش یک خونه جدایی میگیره و بعد از گرفتن یک خونه جدا، بعد از اینکه یه ذره از هم از نظر فیزیکی محیطی دور میشن، دوباره از نظر عاطفی به هم نزدیک میشن و اولین بار با هم سکس میکنن. اما این سکس به این معنا نبود که حالا رابطهشون خیلی عالی شه، دوست دختر دوست پسر بشن، معشوق هم بشن. نه، همچنان رابطهشون یه رابطه عجیب و غریبی بود. هر از گاهی همو میدیدن، با هم سکس میکردن، بعدش هر کدوم میرفتن سراغ زندگی شخصی خودشون. هر از گاهی با هم سفر میرفتن، توی سفر خیلی بهشون خوش میگذشت و بعد از سفر باز دوباره هر کس میرفت پی زندگی خودش. استفانی تصمیم میگیره وارد نیروی پلیس شه. میره تستای لازم رو میده، قبول هم میشه. حتی برای جابجایی خونش جان و برادر جان خیلی بهش کمک میکنن، خیلی براش دل میسوزونن. استفانی برای تولد 25 سالگی جان یه سورپرایز پارتی میگیره، اما توی اون مهمونی جان رو با یک دختر دیگه میبینه. جان با یک دختر دیگه به عنوان گرلفرند میاد. استفانی هر کاری میکرد که بتونه جان رو به خودش نزدیک کنه نمیشد. میدید جان تمام مدت داره با دخترهای دیگه وارد رابطه میشه، میگرده و در نهایت هر چقدر هم با هم سفر برن، هر چقدر هم با هم سکس کنن، باز استفانی رو یک دوست معمولی میبینه و نه بیشتر.
جان هرگز با استفانی وارد بحث‌های جدی و خصوصی نمی‌شد. اونجوری که میدونید آدما با پارتنرشون گپ میزنن، مسائل شخصیشون رو در میون میذارن، از برنامه‌هاشون با خبر میکنن پارتنرشون رو. جان اینجوری نبود با استفانی. دید جان به استفانی فقط و فقط یک دوست معمولی بود، اما خب دوست معمولی که هر از گاهی میرفت باش سکس هم میکرد، یه مقدار عجیبه. استفانی کامل ناامید شده بود و به یقین رسیده بود که جان هر دیدگاهی که روش داره دیدگاه یک پارتنر و شریک عاطفی نیست و هر از گاهی به دوستاش گله میکرد از این موضوع، یا مثلا توی دفترچه خاطراتش این ناراحتی ها رو مینوشت، اما هیچ وقت این گله رو مستقیم به خود جان نمیکرد. یه جورایی غرورش اجازه نمیداد بره پیش جان برای اینکه جان بهش علاقه پیدا کنه، برای اینکه دوستش داشته باشه التماس کنه. دلش میخواست خود جان اون علاقه رو نسبت به استفانی به دست بیاره، پیدا کنه. باورش این بود که من اگر بخوام برم به یکی بگم باید منو دوست داشته باشی، خب دیگه این دوست داشتن که ارزشی نداره. استفانی توی همین افکار گنگ و ناراحت کننده بود تا اینکه یه روز میشنوه جان با یکی نامزد کرده. با کی نامزد کرده بود؟ با شری. خیلی ناراحت میشه استفانی. با خودش فکر میکنه، میگه تمام این مدتی که من تو فکر جان بودم، من تلاش میکردم براش تولد بگیرم، تلاش کردم یه سری کارا رو براش انجام بدم، تلاش کردم توجهش رو جلب کنم، تلاش کردم علاقش رو بگیرم برای خودم و هزار تا کار دیگه. این آدم کلا سرش با یکی دیگه گرم بود و انقدی هم سرش گرم بوده که الان خبر نامزدیش رو من دارم میشنوم. میدونید تمام این مدت استفانی یه چیزی ته فکرش بود که درست جان همچین رفتارها و دلسردی هایی نشون میده، ولی حتما گند دماغه، حتما اخلاقش اینطوریه. یه روزی درست میشه، یه روزی در انتها مسیر من و جان به هم میرسه، با هم یکی میشه مسیرمون. یه روزی من و جان میشیم همون کاپلی که من همیشه توی ذهنم رویا پردازی میکردم. اما الان با شنیدن خبر این نامزدی تمام اون تفکرها از بین رفته بود و یه حس و حال خیلی بدی به استفانی دست داده بود. اون روزی که میفهمه جان نامزد کرده، یه چیزی توی دفتر خاطراتش مینویسه امروز فهمیدم جان با یکی دیگه نامزد کرده و خیلی ناراحتم، عمیقا ناراحتم. فکر نمی کردم این خبر رو بشنوم. اون شب با جان تماس میگیره، با گریه بهش میگه من ذره حالم بده، ناراحتم و نیاز دارم که ببینمت، میتونی بیای پیشم؟ جان قبول میکنه، میره خونه استفانی. الان ما کدوم از قسمت زندگی جان رو و شری رو داریم میبینیم؟ کدوم قسمت هستیم؟ اون بخشی که تازه با هم نامزد کردن، اما جان هنوز با شری همخونه نشده. و حدس خودم هم اینه که شری هیچ آیدیایی نداره از استفانی توی زندگی جان، یعنی هنوز هیچ چیزی از استفانی به شری نگفته. گفتیم جان میره خونه استفانی و میبینه که استفانی خیلی حالش بده، انقدر گریه کرده بود چشماش درست باز نمیشد و تا به حال توی اون 7-8 سالی که همو میشناختن جان ندیده بود استفانی این همه ناراحت باشه، انقدر حالش بد باشه. اون شب استفانی بالاخره همه چیز رو اعتراف میکنه به جان. میگه من تمام این سالها تو رو دوست داشتم، بهت علاقه داشتم، بارها تلاش کردم علاقم رو بهت نشون بدم، اما تو اون علاقه رو به من بر نگردوندی. همیشه حتی در کنار اینکه تو با دخترهای دیگه گشتی، دخترهای دیگه رو آوردی جلوی من، این آرزو رو داشتم، این امید رو داشتم که بالاخره یه روزی من و تو با هم صمیمی میشیم. و وقتی من فهمیدم تو نامزد کردی، همه این آرزوها مثل یه کوه بزرگی که میریزه زمین از بین رفت، خراب شد. جان برمیگره بهش میگه خیلی عجیبه، من توی این سالا خیلی تلاش کردم تا به تو بفهمونم که ما فقط دوست معمولی هستیم. واقعا تعجب میکنم تو چطور این احساسات رو داری. من فکر میکردم همیشه خیلی واضح با تو اومدم جلو، خیلی واضح به تو نشون دادم که تو یه دوستی برای من و نه یک معشوق. استفانی بهش میگه اوکی، میشه برای بار آخر با هم سکس کنیم؟ و جان هم در کمال تعجب قبول میکنه.
با همون شب سکس میکنن و بعد از سکس جان تازه عذاب وجدان میاد سراغش. میگه سکس ما اشتباه بود، من نامزد کردم امشب با یکی، نباید با هم میخوابیدیم، اگه شری این موضوع رو بفهمه همه چیز به هم میریزه، زندگی من از بین میره و از این حرفا. عذاب وجدان اومده سراغش، حالا تازه لباساشو میپوشه، از در خونه استفانی میزنه بیرون. خیلی رفتار جان برای من عجیبه واقعا توی این پرونده. تو 7-8 ساله با یک دختری در ارتباطی، با هم سفر میرین، توی سفر سکس میکنین، خونه هم زندگی میکردین، همو خونه هم دعوت میکنین، با هم سکس میکنین، هر موقع حوصلتون سر میره با هم سکس میکنین، هر موقع حوصلتون سر نمیره با هم سکس میکنین و بعد برمیگردی میگی فکر کردم تو فهمیدیم و با هم دوست معمولی هستیم. فکر کردم این موضوع خیلی واضحه برات. دوست معمولی که هفته چند بار با هم سکس میکنن، پارتنراش هم بعضی وقتا این همه با هم سکس نمیکنن. من این حرف جان رو خودم، نظر شخصیم اینه که قبول ندارم. جان اتفاقا خیلی هم خوب میدونست استفانی بهش علاقه داره. مگه میشه آدم نفهمه؟ 7 سالگی تو نخ تو باشه، باهات سکس کنه، بعد تو بگی دوست معمولی؟ نمیشه. جان میدونست اما لذت میبرد از اون. اوکی این مثلا تو نخ منه، خب من یه دوست دختر دیگه هم دارم. به علاوه این که اینجوری هم میتونست با استفانی باشه، هم دوست دختر خودشو داشته باشه، با آدم‌های دیگه وارد رابطه شه. اون آزادی رو توی رابطه‌اش داشت. اگر می‌خواست به استفانی بگه آره بیا من و تو 100% با هم وارد رابطه شیم، دیگه نمیتونست بره با دخترهای دیگه. anyway این فقط اپینین منه. 2 ماه از این موضوع میگذره و یه روز استفانی تصمیم میگیره که بره بیمارستانی که شری داره کار میکنه. اون روز یه تیپ خیلی جذابی هم میزنه. یه دونه از این دامنای مخصوص تنیس تنش میکنه، یه تاپ نیم تنه میپوشه، خیلی سکسی و جذاب بود تیپش. بهترین تیپ رو میزنه و میره داخل بیمارستان شری. میرسه به منشیش میگه که مثلا میخوام فلان آدم رو ببینم. منشیش میگه که شری هنوز نیومده، جایی کلاس داره و چند دقیقه دیگه میاد. میگه او که اشکال نداره، منتظرش میشینم. بعد از چند دقیقه صبر کردن شری میاد، استفانی رو دعوت میکنه توی اتاقش. منشیش بهش میگه یه خانمی اومده و اصرار داره که شما رو ببینه. میرن با هم توی اتاق شری. شری در رو میبنده. چند دقیقه با هم توی اتاق بودن. بعد از چند دقیقه در اتاق باز میشه، استفانی میاد بیرون با یک صورت بسیار خوشحال، شاد، حالت پیروزمندانه و بعدش منشی شری رو میبینه که خیلی حالش بده، چشاش قرمز خیس مشخص گریه کرده. در اتاق رو باز میکنه، میره ذره لوازمش رو مرتب میکنه و میاد به منشیش میگه من امروز میخوام برم خونه، حالم خوب نیست، تمام اپاینتمنت هامو کنسل کن، نمیتونم امروز سر کار باشم. با اینکه روز کاری هفته بود و یک عالم ویزیتور وجود داشت که شری باید میدیدشون، ولی خب اونم شری که انقدر روی کارش حساسه، انقدر حالش بد شده بود که میگه من امروز اصلا نمیخوام سر کار باشم و میخوام برم خونه. شری میرسه خونه، با خانواده‌اش تماس میگیره، داستان رو براشون تعریف میکنه. بهشون میگه دوست دختر سابق جان امروز اومده بود دفتر من و بهم گفتش که ببین اگه من نتونم جانو داشته باشم، هیچ کس نمیتونه اونو داشته باشه. گفت وقتی ازدواجتون به هم خورد، منو میبینی که اومدم و تیکه های جدا شده ازدواجتون رو جمع میکنم و کامل میریزم دور. حتی از نظر شری میگه مخصوصا یه لباس، گفتم بهتون یه تاپ و دامن قشنگ پوشیده بود، میگه مخصوصا یه لباسی پوشیده بود که به من نشون بده، بگه ببین منم زیبام، ببین منم خوش‌اندامم، ببین من ورزشکارم و منو به عنوان یک رقیب دست کم نگیر. این چیزا رو برای خانواده‌اش تعریف میکنه. خانواده‌اش بهش میگن که حتما که جان اومد این موضوع رو با جان هم مطرح کن. جان میاد خونه و میبینه که شری خیلی حالش بده، چشاش قرمز از گریه. با هم صحبت میکنن، همه چیز رو برای جان تعریف میکنه، اما یه چیزم اضافه تر به جان میگه، یه چیزی که به خانواده خودش نگفته بود. شری اینو واسه خانواده‌اش تعریف نکرده بود. به جان میگه استفانی به هم گفت که تو درست روز نامزدیمون باهاش سکس داشتی. استفانی به هم گفت جان اگه واقعا تو رو دوست داشت، شب نامزدیتون نمی اومد با من سکس کنه
واقعا هم کار جان به نظر من کار خیلی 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 چیپی بود. خب حداقل بذار 24 ساعت از اون نامزدی بگذره مرد، بعد حالا برو سراغ یکی دیگه. 24 ساعت تو صبر نکردی. جان خیلی ناراحت میشه، در واقع فکر کنم خیلی شاک میشه، انتظار نداشت که استفانی بره این چیزا رو به شری بگه. فکر میکرد یه سکسی بوده اون شب و خاک شده، هرگز هم شری نمیفهمه. به هر حال ناراحت میشه، شرمنده میشه، میگه که من اشتباه احمقانه‌ای کردم، من نمیخوام این چیزی که هستیم رو به هم بزنم، من عاشق زندگیمونم و به من یک فرصت دیگه ای بده. شری قبول میکنه، اما به شرطی که جان ارتباطش رو کامل با استفانی قطع کنه و قرار هم میشه که جان دیگه با استفانی در ارتباط نباشه. 2 ماه بعد استفانی یه نامه برای مادر جان میفرسته. توی این نامه نوشته بود که ببخشید اگه مدتی ازم خبری نیست، خیلی با کارم درگیرم و از طرفی هم باید از جان دور باشم. به هر حال میدونید الان شرایط جان دیگه متفاوته. امیدوارم روزی بتونم یه زندگی خوشحالی مثل زندگی که جان برای خودش درست کرده واسه خودم بسازم و یا اینکه بخشی از خانواده شما باشم. اما همیشه توی دل من شما جا دارید، شماها رو مثل خانواده واقعی خودم دوست دارم و یادتون باشه اگر هر زمانی هر چیزی نیاز داشتید به هم اطلاع بدید. خب another red flag. چرا تو باید به مادر جان نامه بفرستی؟ اوکی، چرا؟ اونم در حالی که اصلا اونا حال تو رو نپرسیدن، اصلا نمیدونن تو زنده ای یا مردی. دوباره چند وقت بعد از این نامه یه بار یهویی دم خونه شری و جان پیداش میشه. استفانی زنگ در خونه‌شون رو میزنه. وقتی جان میاد پشت در، چوب اسکیاشو نشونه جان میده، میگه ببین چوب اسکیامو آوردم تا برام درستشون کنی. یهویی، یعنی هیچ کس توی اون شهر نیست که چوب اسکیای تو رو درست کنه، فقط جان توی اون شهر به اون بزرگی میتونه فیکس کنه چوب اسکیای تو رو. جان یه حالتی بود دم در که خشکش زده بود، نمیدونست چی بگه، به تته پته افتاده بود و شری میاد پشت سرش، میبینه که استفانی وایساده، چوب اسکی دستشه، بهش میگه استفانی لطفاً از اینجا برو و دیگه هم خونه ما نیا. خیلی مؤدبانه. استفانی میگه اوکی، من فقط میخواستم جان چوب اسکیامو درست کنه و جان هم چوب اسکیای استفانی رو میگیره که درست کنه. بعدش که استفانی میرن داخل خونه، با هم بحثشون میشه سر این موضوع. شری به جان میگه که واقعا برات متاسفم که تو حتی جرأت این رو نداری به این زن بگی که نمیخوام چوب اسکیاتو درست کنم، یعنی ریجکتش کنی، بگی اصلا به من ربطی نداره، نه حالا با توهین، ولی خیلی مؤدبانه بهش بگی که نیا دم خونه ما، از زندگی ما برو بیرون، تو جسارت زدن این حرف رو نداری. و نکته عجیب اینجاست که واقعا هم جان چوب اسکیای استفانی رو درست میکنه، در حالی که شری بهش گفته بود زنگ بزن بهش بگو بیا چوب اسکیاشو برداره ببره، یا حالا که چوب اسکیاشو گذاشته اینجا درست نکن براش. میگه نه ببین بذار من اینا رو براش درست کنم. چوب اسکیاش که درست شه استفانی برای همیشه میره. نمیدونم جان واقعا انقدر احمق بود و دنیا رو به این سادگی میدید، آدمها رو به این سادگی میدید و یا از این بازی ها لذت میبرد، اینکه یه حس مهم بودن و خواستنی بودن براش به وجود اومده بود، بهش دست داده بود، اینکه 2 زن همزمان دارن مثلا براش میجنگن، اینکه یه بازی روانی رقابتی داره بین پارتنرش و دوست دختر سابقش راه میندازه. روز بعدش دوباره استفانی سرزده میاد خونهشون. خیلی برای شری عجیب بود که استفانی چجوری بدون هیچ کارتی به اون راحتی وارد اون محوطه میشه. ببینید اینجور ساختمونات، اینجور محوطه ها در واقع چجوری هن؟ حالا من ایرانو نمیدونم، برای همین دارم بهتون توضیح میدم. مثلا اینجا من خودم یک زمانی توی یه شهرکی زندگی میکردم که اونجا هم خیلی های سکیوریتی بود، خیلی همه چی رصد میشد، پر از نگهبانی بود، جوری بودش که ما توی پارکینگ بدون کارت مخصوص و ورودی نمیتونستیم اصلا هیچ کس، یعنی حتی اگر کسی از آمازون یا وبسایت های دیگه میخواست برای ما یک بسته
ای رو بیاره باید هفخان رستم رو رد میکرد. اگر ما مهمونی داشتیم، مثلا من به طور مثال یک دوستی رو دعوت میکردم بیاد خونم، اون مهمون دم گیت میموند، با من تماس میگرفتن از نگهبانی و من باید کانفرمیشن میدادم، میگفتم آره میشناسم این آدم رو، یا یه کد اینوایت، کد دعوت برای مهمونم میفرستادم و اون میتونست مثلا اون کد رو بده وارد محوطشه. استفانی هیچ کدوم از این چیزها رو نداشت. یعنی شری میدیدم جوری سرشو انداخته اومده تو محوطه. چجوری تو اومدی؟ چجوری نگهبانی راد داده؟ به هر حال میاد که چوب اسکیاشو برداره، میگیره میبره. اما خب میشه حد زد دیگه، چوب اسکی بهانه بود. استفانی یا میخواست اعصاب این دو نفر رو خورد کنه، بازی تو زندگیشون را بندازه، به قول خودمون آتیش بپا کنه تو زندگیشون، یا اینکه منطقه رو بیشتر و بهتر بشناسه برای بعدن. استفانی دست بردار نبود. یه بار دیگه سرزده سر و کلش پیدا میشه تو زندگی شری و جان، اما خیلی دارکتر، خیلی عجیبتر و البته ترسناکتر. جان خونه نبود اون روز، شری خونه بود، هموم بود، از هموم اومده بود بیرون و همجوری که از این اتاق میاد بره یه اتاق دیگه، یهو میبینه استفانی مثل جن وسط خونهشون وایساده، وسط حال وایساده. میترسه، یهو جیغ میزنه. به نظر من خیلی ترسناکه شما در حالی که فکر میکنی تو خونه خودت تنهایی و داری از تنهایی لذت میبری، کاراتو میکنی، یهو ببینی یکی وسط خونت وایساده. چطوری تو وارد خونه شدی؟ اصلا در باز نبود، مگه تو کلید داری؟ شری در کمال تعجب و شاک کامل میگه تو اینجا چه غلطی میکنی؟ استفانی میگه اومدم جانو ببینم. شری با عصبانیت، با فریاد میگه از خونه من گم شو بیرون و دیگه حق نداری پاتو بذاری. شری موضوع رو همون لحظه برای پدرش تعریف میکنه، تماس میگیره با پدرش، پدرش میپرسه که جان این وسط داره چی کار میکنه، ریاکشن جان چیه روی این اتفاقا؟ شری میگه هیچی، جان هیچ کاری نمیکنه. جان بی ارزه تر از اونیه که محکم به دوست دختر سابقش بگه پاتو از زندگی ما بکش بیرون. پدرش میگه ببین یه کاری کن، برو اداره پلیس و این موضوع رو گزارش بده. اما شری میگه نه، میترسم با شکایت کردن از استفانی تحریکش کنم و شرایط بدتر شه. فراموش نکنید دیگه اولین برخورد شری و استفانی خیلی برخورد بدی بود. در حالی بودش که استفانی اومده نشسته داره میگه ببین دوست پسر تو، همسر تو در واقع، اگر که به تو علاقه داشت که شب نامزدیتون نمیومد با من بخوابه که. و بعدش هم شروع کرده شری رو تهدید کردن که من یه کاری میکنم زندگیتون اینجوری شه، اگه جان مال من نباشه مال هیچ کس دیگه هم نمیتونه باشه. خب برخورد اول با تهدید از سمت استفانی اومده آغاز شده، معلومه که شری ازش میترسه. مورد بعدی اینه که استفانی توی نیروی پلیسه، یادتون نرفته دیگه گفتیم LAPD آفیسره و مخصوصا اون زمانها درتی کاپ و اینجور چیزا خیلی زیاد بود، پلیس کثیف شما واقعا میدیدین. یعنی جوری بودش که شری اگر میرفت به طور مثال پلیس استیشن و میگفت یکی از همکارهای شما داره برای من و همسرم مزاحمت ایجاد میکنه، اونا میخندیدن بهش، اصلا جدی نمیگرفتن، اصلا کیسی باز نمیکردن، فایلی پر نمیکردن، میگفتن برو روزی جای دیگه است. و شری میتونست که از نظر قانونی نمیشه کارش بره جلو، ولی به گوش استفانی میرسه و ممکنه استفانی حرکت‌های فریکتر و دارکتری بزنه. یه بار دیگه وقتی با جان با هم برای شام رفته بودن بیرون یه اتفاق عجیبی میفته. جمعه بود، از چند هفته قبل برنامه ریخته بودن که توی این تاریخ روز جمعه با هم شام برن بیرون، دور از تمام این مسائل و اتفاقات. رزرویشن انجام داده بودن، بوک کرده بودن میزشون رو، تیبلشون رو و خیلی به خودشون رسیده بودن، خیلی ذوق داشتن که اوکی بالاخره بعد چند روز دوتایی با هم میخوایم بریم یه شب رمانتیک و سکسی رو با هم بگذرونیم. و وقتی که میرسن توی رستوران هنوز پیش غذا نیومده بود، هنوز غذاشون رو نخورده بودن، هنوز شبشون خیلی شروع نشده بود که لذت ببرن. شری چشش میخوره دورتر به یه خانومی که این خانوم
خیلی کپ استفانی بود از نظر قیافه، ولی لباسش یه حالت لباس خیلی اسپورت و گل و گشاد، مثلا حالت لباس مردونه تنش بود و یهو جیغ میزنه به جان، میگه ببین این زنه اینجا هم داره ما رو دنبال میکنه، استفانی اونهاش اونجاست. و تا جان برمیگرده کسی رو نمیبینه. جان اون شب قبول نمیکنه حرف شری رو، بهش میگه که تو خیالاتی شدی، انقدر استفانی رو مخته، انقدر که هی اذیتمون کرده یا هی حالا اومده یا تو هی میگی استفانی، الان هم اینجا که اومدیم امشب با هم خوش بگذرونیم توهم زدی. ولی شری 100% مطمئن بود که استفانی رو اون شب دیده. وقتی هم میرسه خونه باز با خانواده‌اش تماس میگیره، خیلی با پدرش صمیمی بود شری، فکر میکنم تا الان متوجه این موضوع شدید، همه چیزو برای پدرش تعریف میکرد. به پدرش میگه این موضوع رو، میگه که من مطمئنم، قسم میخورم که استفانی بود و یه ذره ظاهرش رو عوض کرده بود که ما نفهمیم، ولی اون داره ما رو دنبال میکنه، داره ما رو تعقیب میکنه. این اذیت‌ها قرار نبود تموم شه. مزاحم تلفنی پیدا شده بود برای خونشون. در طول هفته چندین و چند بار تلفن خونشون زنگ میخورد. خونه و تلفنی که اصلا تا حالا مزاحم تلفنی نداشت تا به قبل از پیدا شدن استفانی توی زندگیشون. یک بار هم نشده بود کسی زنگ بزنه مزاحمشون شه. حالا الان مزاحم تلفنی واسهشون پیدا شده بود. خب میشه حد زد این تماس ها کار استفانیه دیگه. البته که خب هیچ وقت این موضوع 100% مشخص نمیشه این تماس ها کار کی بوده. به هر حال تکنولوژی مقدار اندازه الان پیشرفته نبود، اما حدس خود من اینه اینا کار استفانی بود، چون استفانی داره از هر راهی که میتونه استفاده میکنه تا روان شری رو به هم بریزه. یکم برگردیم به خود استفانی. استفانی داره چی کار میکنه؟ استفانی یه همخونه‌ای داشت که با هم زیاد درد و دل میکردن و خیلی چیزا رو برای این همخونش تعریف میکرد. به همخونش میگفت من عاشق جان بودم و هستم، از روز اولی که جان رو دیدم یک دل نه صد دل عاشقش شدم. همخونش بهش میگه بابا این همه مرد، برو سراغ یکی دیگه. استفانی میگه نه، جان دقیقاً همون مردیه که من میخوام، قد بلنده، جذابه، سکس خوبی داره، خوشتیپه، ورزشکاره. برای این دوستش یا همخونه‌اش تعریف میکنه که جان با انتخاب یه زن دیگه خیلی دل منو شکونده. میگه من حتی رفتم که این زن جدیدی که جان انتخاب کرده توی زندگیش، این شرینام رو ملاقات کنم، دیدمش و اینکه چقدر جان بد سلیقه است. شری اصلا زیبا نیست. اصلا من ناامید شدم دیدم جان همچین زنی رو انتخاب کرده برای تو زندگیش. بازم اینجا my opinion، من فکر میکنم استفانی اونقدرها هم که ادعا میکنه به جان علاقه نداره. حالا سوای این که این علاقه بسیار تاکسیکیه، نظر خود من توی زندگی این آدم وقتی یک نفر رو خیلی دوست داشته باشه به نظر و علایقش احترام میذاره تا زمانی که به خود آدم آسیب نزنه دیگه. و الانم جان با انتخاب کردن یک شخص دیگه آسیبی به استفانی وارد نکرده، دوست داشته یکی دیگر رو انتخاب کنه. اما موضوع استفانی اصلا علاقه نیست. استفانی از این اخلاقهایی داره که هر چی رو میخوام باید به دست بیارم، هر چی من میگم همون باید باشه، هر چی من میگم همون باید اتفاق بیفته. من مثلا فلانیم اگر فلان کار رو نکنم. میدونین از این چالش هایی که خیلی وقتها آدم های کمالگرا یا آدم های بیشتر میشه گفت زورگو، نه کمالگرا، آدم های قلدر، زورگو، کنترلگر دارن و الان میبینه جان رو نداره، احساس میکنه جان یک وسیله، یک موقعیتیه که ندارتش، یکی دیگه به دست آورده و توی این چالش باید بره جان رو به دست بیاره. یه حالت کلکله براش، نه علاقه. باز دوباره برگردیم به شری. شری این داستانا رو برای پدرش تعریف کرده بود، تمام اتفاقاتی که افتاده بود رو گفته بود، اما هیچ وقت نگفته بود استفانی، نگفته بود اسم این زن چیه. همش میگفت دوست دختر سابق جان. بعد از قتل شری پدرش مدام به پلیسا میگفت دوست دختر سابق جان رو بررسی کنید، اون قاتله، اسمشو نمیدونم، مأمور پلیسه، اسمشو از جان بپرسید. هی هر دیتیلزی که میتونست در اختیار پلیس قرار بده رو میداد.
اما پلیس حالتی بودش که من که نمیشنوم اصلا تو چی میگی، اصلا من شنواییم رو از دست دادم. خب نفر بعد اصلا هیچ اهمیتی نمیدادن به حرفهای پدر شری. پدرش بارها رفته بود اداره پلیس و خیلی واضح میگفت بهشون که بابا باید روی دوست دختر سابق جان تحقیق کنید، تماس میگرفت، این رو میگفت. اما پلیسا حتی به خودشون زحمت نمیدادن برگه شکایت پر کنن. یعنی بهش میگفتن باشه اوکی ما این موضوع رو منشن میکنیم توی پرونده شری. و چند روز بعد پدر شری وقتی برمیگشت میگفت خب منشن کردیم؟ نه، هیچ خبری نبود. یعنی اد نکرده بودن، ضمیمه پرونده نمی‌کردن این چیزها رو، به معنای واقعی دایورت می‌کردن به اقصا نقاط مختلف بدنشون. حتی یک بار هم با استفانی بازجویی نکردن. استفانی برای 1 دقیقه هم تبدیل نشده به مظنون. چرا اصلا جدی نمی گرفتن؟ چون باورش این بود که بابا استفانی از نیروهای پلیسه، چرا چرت میگی پیرمرد؟ میدونی یه همچین دیدگاهی واقعا داشتن، در حالی که مظنونه. شما مگه مطمئن نیستید استفانی چون نیروی پلیسه پس هیچ جنایت و قتلی نمیتونه انجام بده؟ اوکی، یه بازجویی بکنید ازش، مدارک رو بررسی بکنید، دی ان ای رو بررسی بکنید. خب نه در میاد. سربلندید. از چی میترسید؟ چی رو دارید قایم میکنید؟ ماها میگذره و کیس شری حل نشده باقی میمونه. درسته گفته بودن دزدی بوده، ولی خب قاتل یا قاتلین و دزدهایی برای پرونده پیدا نکرده بودن. کیس شری حل نشده باقی موند، سرد شد و تقریباً کم کم داشت از ذهن همه پلیس ها پاک می شد. روزها و ماهها میگذشت و نیروهای پلیس یا بازنشسته می شدن یا منتقل می شدن به قسمت ها و بخش های دیگه، اما همچنان هیچ کدوم از نیروهای جدیدی که می اومدن پرونده شری رو باز نمی کردن. پدر شری توی این سالها هرگز تسلیم نشد. مدام با LAPD تماس می گرفت، بهشون یادآوری می کرد که پرونده دخترش هنوز بازه، هنوز حل نشده، یادشون نره که باید آپدیتش کنن. زنگ می زد میپرسید که آیا چیز جدیدی توی کیس دختر من به وجود اومده، اما هر بار میشنید که نه، هیچ خبر خاص و جدیدی نیست. خب به خاطر اینکه پرونده اصلا یه گوشه افتاده، سرد شده، معلومه که خبر جدیدی توش به وجود نمیاد وقتی شما تحقیق توش انجام ندید. کارگاهی که روی اون کیس بود نظرش این بود که پدر شری حرفای چرت میزنه، حدساش مزخرفه و نظر خودش در رابطه با اون کیس درست بوده. همون نظری که این یک دزدی مسلحانه بوده، دزدا اومدن بلا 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 به این دلیل به اون دلیل و نتونستن حالا چیزی دزدی کنن و شری رو به قتل رسوندن. ولی کو دزد یا دزدا نمیدونیم، کو قاتل یا قاتلی ندیدیم. به هر حال تا این که توی سال 1993 خوشبختانه این کاراگاه بازنشسته میشه و خبر عالی بود برای خانواده شری. الان مادر و پدرش امید داشتن که ممکنه یه کارگاه جدید بیاد و به این پرونده اهمیت بیشتری بده. الان تکنولوژی دی ان ای هم بهتر شده، پیشرفته تر شده، کلا علم توی جرم شناسی پیشرفته تر شده و احتمالش خیلی بالاست که به نتیجه‌ای برسن. خیلی از پرونده های سرد شده توی چند سال اخیر باز شده بودن، حل شده بودن. پس چرا که نه، شاید برای شری هم بتونن به یک عدالتی برسن، قاتل یا قاتلین رو پیدا کنن. پدر شری میره تا اون دیتکتیو جدید رو ملاقات کنه و در کمال تأسف اون کاراگاه به نیلز میگه، نیلز پدر شری بود، متاسفانه پرونده شری جزو پرونده هایی نیست که بتونیم دوباره بازش کنیم. اول از همه این که ما بودجه لازم برای این کار رو نداریم، نیروی کافی نداریم، نمیتونیم بدون بودجه و نیرو تست های دی ان ای رو انجام بدیم. دوم این که ما هیچ مظنونی نداریم. وقتی مظنون نیست چرا هزینه کنیم برای تست دی ان ای؟ گیریم جواب تست اومد، با کی مقایسهش کنیم وقتی مظنون وجود نداره؟ پدر شری میگه بابا هزینه این تستای دی ان ای چقدر میشه؟ من میدم. من هزینه تستای دی ان ای رو قبول میکنم. شما فقط باز کنید اون پرونده رو. و نیروی پلیس اینجوری بود که نه ممنون، ما علاقه ای نداریم. و در انتها به نیلز میگن ببین دخترت از دنیا رفته، میدونیم، متاسفیم بابت اینکه دخترت رو از دست دادی، اما تو هم ول کن، رها کن این موضوع رو، برو به زندگیت برس، زندگی برای تو و خانوادت که جریان داره.
خیلی نیروی پلیس توی این پرونده منو هرس دادن. اگر فکر کردید تا الان توی این پرونده خیلی هرس خوردید، به اندازه کافی هرس خوردید از دست بعضی از شخصیت‌ها توی کیس، کاملا در اشتباهید. میخوام بهتون چیزهای بیشتری بگم. در حالی که پدر شری هر روز داره تلاش میکنه تا پرونده دخترش رو دوباره بتونه باز کنه و به یک ریزالتی، به یک نتیجه‌ای، به یک عاقبتی برسه تو پرونده شری، استفانی و جان دوباره برمیگردن با هم توی رابطه. و این برمیگردن توی رابطه که میگم، نه اینکه حالا هر از گاهی مثلا یه سکسی بکنن، به عنوان دوست دختر دوست پسر رابطهشون رو با هم شروع میکنن. بعد این وسط جان یه کار عجیبی میکنه، زنگ میزنه. گفتیم یک دیتکتیو جدیدی اومده روی کیس شری، زنگ میزنه به اون کارآگاهه و میگه که خودشو معرفی میکنه، میگه من میخواستم ببینم آپدیت جدیدی راجع به کیس شری نیست، راجع به همسر سابق من. خب اون کاراگاه میگه نه، میگه که یه سوال دیگه دارم. استفانی رو که میشناسید دیگه، میخوام ببینم که این زن ربطی نداره به پرونده همسر سابق من، یعنی دخیل نیست که توی این کیس، درسته؟ آخه میدونید پدر خانومم مدام به استفانی شک داره. خب پیره دیگه، فکر میکنم مشکل سلامت عقل داره و من با این حال خواستم از این موضوع مطمئن شم. واقعا عجیبه. پس تو در جریان هستی که استفانی میتونه مظنون باشه، تو در جریان تمام آزار و اذیت‌هاش بودی و دیدیشون، متوجه شدی، اینقدری که الان یک شکی افتاده به دلت، به جونت و داری با نیروی پلیس تماس میگیری که خیالت راحت شه، ببینی که حالا اونا یا اطلاعات جدیدی ندارن یا هر اطلاعاتی هم دارن به استفانی ربط نداره. چرا اگر 1% به یکی شک داری که ممکنه توی قتل همسرت دست داشته باشه باید مجدد باش وارد رابطه شی؟ جان و استفانی با هم میرن هاوایی برای چند هفته، یه سفر خیلی خوب، عالی. رابطه جنسیشون آغاز شده بود، حتی خیلی صمیمیتر و گرمتر از قبل. با دوستاشون میرفتن بیرون، درست بعد از اینکه شری انقدر خشن به قصر رسیده ها. اما از یه جایی به بعدم این رابطه تموم میشه، باز از هم جدا میشن و این جدایی هم از سمت استفانی صورت میگیره، یعنی این پیشنهاد جدایی رو استفانی میده. ببینید من برای همین چند دقیقه پیش گفتم من احساس نمی کنم استفانی علاقه داشت به جان، احساس میکنم اون حالت این بود که من باید این کار رو بکنم، حرف منه، من باید به فلان شخص دسترسی پیدا کنم. الان دسترسی پیدا کرده، یه مدت با جان گشته و دیگه دلشو زده، اون چیزی که میخواست بهش برسه رو رسید، خیالش راحت شد، اوکی برو اونور، next person. از هم جدا میشن. استفانی با یکی از همکاراش که نیروی پلیس بود ازدواج میکنه، با هم یک دختر رو به سرپرستی میگیرن. جان هم با یک زن دیگه آشنا میشه، ازدواج میکنه. استفانی توی کارش پیشرفت میکنه، بهش ارتقای درجه میدن، منتقل میشه به بخشی که مربوط به جنایات مواد مخدر بود، جایگاه اجتماعی بسیار بالایی پیدا کرده. الان استفانی همکاراش خیلی بهش احترام میذاشتن، توی مدارس مختلف گاهی میرفت برای صحبت کردن، آموزش دادن بچه‌ها، توی برنامه‌های تلویزیونی دعوتش میکردن برای اطلاع رسانی و حالا یه سری صحبت‌ها. 2 بار کاراگاه نمونه سال میشه، بهش جایزه میدن. و وقتی من داشتم زندگیشو بررسی میکردم دیدم که از بعد مرگ شری همین جوری فقط پیشرفت و موفقیت تو زندگی این آدم بوده. همه خیلی استفانی رو زن سخت کوش و قابل احترامی میدونستن و خیلی حسرت میخورم که اگر شری هم زنده بود احتمالاً آینده خیلی درخشان تری میتونست داشته باشه. به هر حال سال 2001 دولت میاد 50 میلیون دلار بودجه میده به نیروی پلیس تا این پرونده های قدیمی، پرونده هایی که سرد شده، یه سری مدارک داخلشون وجود داشته اما به خاطر نگرفتن تست دی ان ای نتونسته حل شه، اینا رو دوباره نیروی پلیس بیان باز کنن. خب کیس شری هم جز به همین کیس ها بود دیگه، پس این به این معناست که کیس شری هم الان میتونه باز شه. بالاخره سال 2003 نوبت میرسه به کیس شری
و قرار میشه که تست دی ان ای رو روش انجام بدن. یه خانومی مسئول تست دی ان ای پرونده شری بود به نام جنیفر فرانسیس. جنیفر همه چی رو مورد بررسی قرار میده. هر چیزی که موجود بود، مثل اثر انگشت‌ها، آزمایش خون، هر چیز دیگه‌ای که توی صحنه جرم به اون به هم ریختگی وجود داشت. این رو در نظر بگیرید که ما هنوز توی سال 2003 هستیم و سرعت به نتیجه رسیدن از طریق دی ان ای کمی کندتر از امروزه و این تست توسط جنیفر 2 سال طول میکشه. البته که سال خیلی زیادی هم گذشته بود از اون قتل و وقتی مدارک خیلی قدیمی میشن انجام تست دی ان ای هم خیلی سخت میشه. مخصوصا میگم توی سال 2003 شاید الان باز یک مقدار آسون تر باشه اگر یک پرونده سردی دارن، اگر از یک دی ان ای از یک چیزی داره سالها میگذره میتونن راحت تر بهش دسترسی پیدا کنن، به ریزالت برسن. اما خب سال 2003 اینطوری نبود. این میشه که 2 سال طول میکشه و جنیفر متوجه یه چیزی هم میشه توی پرونده شری. میفهمه یه جای گاز گرفتگی روی بازوی شری بوده و 100% به خاطر بزاق دهن، یعنی شخصی که مهاجم که گاز گرفته بزاق دهنش هم مونده دیگه، از اون میتونن نمونه برداری کنن. این جای گاز گرفتگی رو مورد بررسی قرار میده و در نهایت توی سال 2005 به یک دی ان ای هم میرسن. این دی ان ای جنسیتش متعلق به یک زن بود اما نمیدونستن که کیه. خب الان باید چیکار کنن؟ الان باید برن توی دیتابیسی که مربوط به مجرمینه این دی ان ای رو وارد کنن و ببینن اسم چه کسی در میاد. این کار رو هم میکنن اما هیچ مچی برای این دی ان ای وجود نداشت. جنیفر با کارآگاه کیس شری تماس میگیره، میگه داستان اینجوریه، ما دی ان ای رو پیدا کردیم، جنسیتش مشخصه مال یک زنه، اما وقتی توی دیتابیس میزنیم هیچ کسی رو به ما نشون نمیده. کارآگاه میگه خب احتمالاً قاتل تا به حال دستگیر نشده، برای همینم توی دیتابیس مجرمین نیست، پس پرونده باید همچنان حل نشده باقی بمونه. اما جنیفر نمیتونست به همین راحتی قبول کنه. جنیفر 3 سال روی این پرونده کار کرده بود، روی پیدا کردن این دی ان ای وقت گذاشته بود. حالا به راحتی ول کنه پرونده رو؟ میره اخبار اون زمان رو شروع میکنه به خوندن و میفهمه توی حواشی نوشته بودن یه زن دیگه‌ای هم توی زندگی مشترک شری و جان بوده اما اسمی ازش نبرده بودن، در حد یه شایعه مونده بود. مجدد با کارآگاه کیس تماس میگیره، میگه داستان این زنه چیه که توی پرونده اینا گفته شده. کارآگاه میگه استفانی ربطی به این پرونده نداره، حواشی رو ول کن. استفانی و جان یه مدت قبلا با هم بودن و مردم سعی داشتن موضوع قتل شری رو هیجانی کنن و الکی ربط بدن به نیروی پلیس. فقط و فقط اتلاف وقته، به این شایعه ها اهمیت نده. جنیفر اصلا اسم استفانی رو نمیدونست و حالا یه اسم داشت، میتونست روی این اسم استفانی بیشتر مانور بده اما در نهایت بیخیال میشه. البته این رو هم من بگم وقتی که شما توی چنین جاهایی، توی چنین شغل‌ها و محیط‌هایی از شخصی که بالاتر از شماست رتبهش دستور میگیرید که ولش کن، لیویت، نباید دیگه ادامش بدید و حالا دیگه باید وارد یه سری کارهای اداری و ورق بازی بشید. مثلا برید به موافقتون ریپورت کنید که این داره به من الکی میگه من باید این کار رو انجام بدم و معمولا خیلی از آدما برای چی باید اونقدر واسه یه پرونده دل بسوزونن؟ اون که داره حقوقش رو میگیره. جنیفر هم ول میکنه چون خب دستور داشت از موافقش هم که اون کارآگاه بود گفته بود ولش کن آقا جان، ما که داریم این دی ان ای و هر از گاهی توی دیتابیس مجرمین باز هی ما اینو سرچ میکنیم، بالاخره یه روز این قاتل دستگیر میشه، تو مجرما میاد اسمش در میادش. پرونده شری تا لب مرز حل شدن میره اما باز دوباره حل نشده باقی میمونه. برسیم به سال 2009 که پرونده شری توسط یک کارآگاه دیگه به نام جیم ناتل انتخاب میشه و باز میشه تا مورد بررسی قرار بگیره.
چجوری میشه که جیم این پرونده رو انتخاب میکنه؟ کار جیم این بود که پرونده های حل نشده رو مورد بررسی قرار بده. اونایی که احتمال حل شدن داشتن و فقط به خاطر نبود علم کافی و یا بی احتیاطی همکاراشون همچنان کولد کیس باقی مونده بودن رو انتخاب کنه و مجدد مورد بررسی قرار بده. چند تا پرونده رو هم میخونه، خیلی جذبشون نمیشه یا به نظرش خیلی مدارک موثقی داخلشون نبود برای بازگشایی، تا اینکه میرسه به پرونده شری. جزئیات رو میخونه و میبینه نوشته مظنونین 2 دزد مرد هستن که همچنان دستگیر نشدن. بعد میرسه به تست DNA و جواب تست جنیفر رو میخونه. میبینه جنیفر فقط یه DNA غریبه توی صحنه جرم پیدا کرده، نه 2 تا. اونم جنسیتش مرد نیست بلکه زنه. پرونده براش جذاب میشه، جالب میشه. با خودش میگه یه چیزی توی این کیس گم شده و تصمیم میگیره که انتخابش کنه برای حل کردن. جیم تمام وقتش رو میذاره روی این پرونده. اونم نه تنها، چند تا کارگاه دیگرم میاره. گروهی داشتن روی کیس شری کار میکردن. از اونجایی که DNA متعلق به جنسیت زن بود، خب مظنون هم پس باید زن باشه دیگه. میان زندگی شری رو مورد بررسی قرار میدن و 5 تا از زنهایی که نزدیکترین بودن توی زندگیش یا بیشترین انگیزه یا احتمال رو میتونستن برای قتل شری داشته باشن می نویسن، رده بندی می کنن. اولین مظنون مادر شری بود، برتا. نفر دوم خواهرش تریسا بود و نفر سوم هم همخونه‌ای شری بود، یکی از همخونه‌ایاش که قبل از نامزدی با جانی یه اتاق شری بهش اجاره داده بود. خب میرن سراغ این 3 نفر. این 3 نفر با کمال میل قبول میکنن که تست DNA بدن. این DNA ها رو با هم مورد تطابق قرار میدن و میبینن که نه، خیلی سریع رد شده، DNA پیدا شده اصلا به این 3 نفر نمیخوره. نفر 4 یکی از همکارای شری بود به نام دبرا. دلیل انتخاب دبرا این بود که دبرا مدتی پیش شری کار میکرد و شری از کار کردنش راضی نبود، برای همین اخراجش میکنه. اخراج دبرا کمی مشکل ساز میشه. دبرا با شری کلامی درگیر میشه و با کلی داد و بیداد و گریه کار رو رها میکنه. جیم پیش خودش میگه نکنه دبرا کینه به دل گرفته بود و در نهایت تصمیم میگیره که شری رو به قتل برسونه به خاطر اخراج شدنش، چون خیلی از پرونده ها هم اینجوری پیش میاد. یه نفر وقتی از یک کاری اخراج میشه به موافق سابقش حمله میکنه. اما DNA که پیدا شده بود به دبرا هم نمیخورد. دبرا هم تصمیم میگیرن، میرن باش صحبت میکنن، میگن که تو مظنونی، یکی از مظنون این پرونده هستی، حاضر هستی که تست بدی؟ میگه نه، من شری رو نکشتم و بله حاضرم به خاطر اینکه اثبات کنم تست بدم. تست میده، جواب تست رو مقایسه میکنن، میبینن نه، نفر 4 که دبرا هست هم اصلا با این DNA مچ نمیشه DNAش. اسم دبرا هم خط میخوره. فقط یه نفر مونده بود که باید تست کنن. بله درست داره حدس میزنید، استفانی مونده بود. به اسم استفانی که میرسن یکم دست و پاشون میلرزه. تمام مدت میگفتن امیدواریم یکی از این 4 نفر باشه. حالا الان که اسمش در اومده واقعا دست و پاشون داشت میلرزید. ببینید استفانی مقام بالایی توی پلیس داشت و خیلی هم قابل احترام بود، مورد تایید افسرهای دیگه است و همینطور کلی هم کانکشن داره توی نیروی پلیس. این رو هم فراموش نکنید. یه مشکلی هست. چجوری باید این موضوع رو اصلا با استفانی ببرن جلو؟ چجوری ازش تست DNA بگیرن؟ اگر که واقعا استفانی قاتل باشه، از اونجایی که میدونیم ما خیلی برو داره، خیلی قدرت داره، میتونه به راحتی مدارک رو از بین ببره قبل از اینکه هر گونه دادگاه یا چیزی شروع شه. و یا حتی اینکه اگر بفهمه پرونده شری دوباره باز شده و دارن براش تحقیق میکنن، میتونه فرار کنه. اگر هم استفانی قاتل نباشه و اسمش به عنوان مظنون همه جا پخشه و بعد مشخص شه که او نه اشتباه بود، این آدم قاتل نیست، خب خیلی به اسم و کارش لطمه میخوره دیگه. این میشه که میتونه به راحتی از این کاراگاه هم از جیم شکایت کنه، از گروهش شکایت کنه و جیم و گروهش موقعیت و شغل و حرفشون به خطر بیفته. یه ریسک خیلی بزرگی بود، نمیدونستن باید واقعا چی کار کنن. پس یه کاری میکنن. اول از همه این که میگن
هیچ کس راجع به باز شدن این پرونده و حالا اینکه تحقیقات ما چه ریزالتی داشته جز خودمون، یعنی خود جیم و اعضای گروهش، نباید چیزی بفهمن. این فقط توی خود ما میمونه. بعدم اینکه برای استفانی یک اسم رمز میذارن، بهش میگن که شماره 5، که حالا اگه جایی هم میخواستن راجع به چیزی صحبت کنن، مثلا هی نگن استفانی، بگن شماره 5 اینجوری، شماره 5 اونجوری، یه حالت اسم رمز. گفتیم که دی ان ای استفانی هم نداشتن که تست کنن دیگه. اولین چیزی که پیدا میکنن تفنگ بود. یه ذره میخوام بیشتر براتون باز کنم. تفنگی که توی صحنه جرم ازش استفاده شده بود دقیقاً همون کالیبری بود که توی اون سالها نیروهای گشت ساده ازش استفاده میکردن. تفنگی که اون زمان هم استفانی داشت. توی تحقیقات بعدی میبینن 13 روز بعد از کشته شدن شری، ببینید 10 روز بعد از کشته شدن شری ماشینش رو یه جا پیدا کردن. 13 روز بعد از کشته شدن شری استفانی اعلام مفقودی تفنگش رو کرده. گفته که تفنگم توی ماشین بوده، توی یه بگ آبی بوده، یکی اومده شیشه ماشینمو شکسته، اون بگ رو دزدیده و تفنگ منم توی اون بگ بوده. این اعلام مفقودی رو به دپارتمان خودش نکرده بود، رفته بود به دپارتمان دیگه کرده بود. خب چرا؟ تو چرا نرفتی تو دپارتمان خودت و بگی که تفنگم گم شده؟ اما باز هم اینا مدارک محکمی نیست که شما بتونی یک نفر رو باهاش بکشی توی دادگاه. درسته که مدارک مهمیه، اما اونقدر توی دادگاه محکم نیست. فقط و فقط با یه چیز میشد مچ استفانی رو گرفت و همه چیز رو فهمید. اونم این بودش که بتونن دی ان ای ازش به دست بیارن. پس این میشه که به مدت چند روز استفانی رو مدام تعقیب میکردن و یه جا که میبینن یه کافی دستش بوده، از این لیوان کافیایی یه بار مصرف بوده و وقتی که کافی تموم شد نوشیدنش، میندازتش توی یک سطل آشغال، یکی از همین کاراگاه ها میره یه دستکش دستش میکنه، این کافی رو بر میداره و میبره که ازش آزمایش بگیره. از این لیوان کافی نمونه برداری میکنن و جواب دی ان ای استفانی 100% مچ میشه با اون دی ان ای که توی پرونده شری وجود داشت. اما حالا باز یه استپ سخت‌تر دیگه جلوی پاشون بود، اونم این که چطوری حکم بازداشت استفانی رو ما بگیریم. این پرونده رو میبرن پیش 2 کاراگاه دیگه توی بخش دیگه که این 2 کاراگاه اصلا هیچ هیستوری از استفانی نداشتن، نیروهای جدیدی بودن، استفانی براشون مهم نبود، از استفانی نه باش رفیق بودن، نه خورده برده‌ای داشتن، کارشون رو داشتن میکردن و براشون اهمیتی نداشت استفانی حالا نیروی پلیس هست یا نه. این آدم به هر حال دی ان ایش سیم مچ شده با شخص قاتل توی صحنه، تموم شده، رفت، ما باید مورد بررسی قرار بدیم. همه با هم مشورت میکنن و بالاخره از قاضی میتونن حکم بازداشت استفانی رو بگیرن. حکم دستگیریش هم میاد، اما از اونجایی که به هر حال استفانی توی نیروی پلیس بود، به هر حال خیلی آدم‌ها رو دور و بر خودش داشت، نمیخواستن برن تو محیط کارش و دستبند بزنن دستشو بگن ما حکم بازداشت تو رو داریم و اینا. خواستن نظر حالا یک احترامی بذارن. به هر حال این زن توی نیروی پلیس کار کرده، خدمت کرده، پس یه کار دیگه بهش میکنن، باش تماس میگیرن، میگن ببین ما توی یک بخش دیگه یک مجرمی رو دستگیر کردیم که جرمش مربوط به مواد مخدره و تو میتونی ازش خوب بازجویی کنی، بیا برای بازجویی کردن با این مجرم. استفانی هم قبول میکنه. خیلی هم حرکتشون حرکت اسمارتی بود به نظر من، چون شما به عنوان نیروی پلیس وقتی وارد اتاق بازجویی میخواید بشید باید خلع سلاح کنید خودتون رو، هیچ تفنگی نمیتونید به خودتون ببرید و خب این به این معناست که وقتی دارن باهاش صحبت میکنن و حالا اگر بهش بگن که ببین تو دی ان ای مچ توی این صحنه جرم، استفانی عصبانی بشه، تفنگی نداره که به خودش آسیبی برسونه یا به بقیه پلیس ها. این چیزها توی لحظه دستگیری خیلی زیاد پیش میاد. خب لوکیشن هم الان لوکیشن خیلی سیفیه چون هیچ کس تفنگ همراهش نیست. میرسن به اتاق بازجویی و من وقتی داشتم فیلم بازجوییشو میدیدم چقدر هرس خوردم. استفانی نشسته، کاراگاه ها دارن باش صحبت میکنن، یکی از کاراگاه ها بهش توضیح میده که ببین
کار ما اینه تا پرونده های قدیمی و حل نشده رو باز کنیم و در حالی که داشتیم روی یکی از این کیسا کار میکردیم به یه چیز عجیبی برخوردیم. حالا ما یه سوالی داریم، تو جان روتن رو میشناسی؟ استفانی خودشو میزنه به اون راه، یکم فکر میکنه میگه جان، بعد فامیلیشو عجیب و غریب تلفظ میکنه. بعد از چند دقیقه فکر کردن کاراگاه دوباره اسم و فامیلی جان رو با تلفظ درست میگه و بعد استفانی میگه آها آره جان فلانی یادم اومد. آره ما با هم تو دانشگاه هم دانشگاهی بودیم. تو 8 سال با این آدم توی رابطه بودی، هم خونه بودی، سکس داشتی، بعدش بارها و بارها سفر رفتین، ماها برای خودش و زنش مزاحمت ایجاد کردی، برای خونواده این آدم نامه‌نگاری میکردی، بعد از مرگ زنش مجدد باش وارد رابطه شدی، سفر رفتین و حالا داری فکر میکنی که جان کیه؟ نمیدونم. مگه چند تا جان روتن لعنتی توی زندگی تو وجود داره که اسمشو یادت رفته باشه؟ کاراگاه میپرسه فقط با هم دوست بودین یا فراتر از دوستی بودین؟ استفانی میگه آره ما دوست بودیم، دوستای خوبی هم بودیم. کاراگاه میگه یعنی هیچ رابطه‌ای بینتون نبوده؟ میگه یه مدتی با هم قرار میذاشتیم ولی خیلی جزئیاتو یادم نیست، موضوع خیلی قدیمیه، ذهنم جواب نمیده. ببینید استفانی داره میگه جزئیاتو یادم نیست که اصلا به خاطر هوش و حافظه قویش این همه ارتقا گرفته توی نیروی پلیس، الان یهو آلزایمر گرفته. کاراگاه میگه امروز به خاطر همسر جان اینجا نشستی، همسرشو میشناختی؟ استفانی میگه نه زیاد، فقط شنیده بودم جان با یکی ازدواج کرده. کاراگاه میگه تا حالا همسر جان رو از نزدیک دیده بودی؟ استفانی میگه فکر نکنم، نمیدونم، همینجورم خیلی من و من میکنه. حالا من همشو اگه بخوام براتون بگم من و من نشد شاید کلافه شید. بعد دوباره یه ذره بعد من و من کردم میگه که وای خدای من این مسائل خیلی قدیمیه، واقعا یادم نمیاد. بعد بحثو عوض میکنه، میگه مگه قرار نبود راجع به یه مجرمی که خرید و فروش مواد مخدر میکرده حرف بزنیم، من ازش بازجویی کنم؟ این سوالا چیه دارید از من میپرسید؟ کارگاه دوم میگه ببین ما گفتیم بیای اینجا توی اتاق بازجویی به خاطر اینکه این موضوع رو درک میکنیم تو الان با یک آدم دیگه ای وارد رابطه شدی، ازدواج کردی و خب رابطه‌ای که با جان داشتی یک رابطه قدیمی بوده، شاید دوست نداشته باشی جلوی بقیه ما بیایم راجع به رابطه قبلی سوال و جواب کنیم ازت، و همینطور این که دوست نداشتیم جلوی بقیه همکارهات و مامورها وجهه تو رو خراب کنیم. استفانی تمام مدت اینجا یک لبخندی روی لبش داره و هی اینجوری داره سرش رو تکون میده، مثلا میخواد بگه که من خیلی میفهمم شما دارید چی میگید، خیلی درک میکنم، اما چشاش انقدر شده و من قشنگ استرس رو توی رفتارش میدیدم. خیلی داشت تلاش میکردش که خودش رو کول نشون بده اما اصلا نبود، معلوم بود که خیلی تعجب کرده، چشاش گرد شده بود، حرف کارگاه ها رو قطع میکنه و برداشت شخصی من بعد از دیدن قیافش اینه که استفانی اصلاً با خودش فکر نمی‌کرد بعد از 23 سال مچشو بگیرن. استفانی 1% هم انتظار نداشت این پرونده باز شه. فکر می‌کرد یه کاری کردم، یه قتلی کردم، چقدرم تمیز انجام دادم، دمم گرم، تموم شد و رفت. 23 سال گذشته، مرد اگه می‌خواستن باز کنن باز می‌کردنش. این فکر استفانی بود. استفانی یکم بیشتر راجع به رابطه‌ای که اون زمان با جان داشت توضیح میده. میگه رابطمون خیلی عجیب بود، من نمیدونستم دوست دخترش هستم یا نیستم، خیلی همه چیز گنگ بود. دوباره ازش میپرسم تا حالا همسر جان رو ملاقات کرده بودی؟ میگه یادم نیست، احتمالاً دیدمش. اسمشو یادته؟ شروع میکنه بازی در آوردن. نمیدونم، یه جستی میگیره به خودش که مثلا اینجوری میزنه رو پیشونیش رو سرش که نمیدونم، دارم فکر میکنم، اصلا یادم، اصلا دو اصولایی که یعنی من واقعا هرسم گرفت وقتی داشتم فیلم های بازجوییشو میدیدم. دوباره ازش میپرسن یادت شغلش چی بود، کجا کار میکرد؟ میگه من یادم فقط پرستار بود. هی هم اشاره میکرد که این موضوع خیلی قدیمیه، من هیچ حافظه و مموری از این اتفاقها ندارم. بهش میگم میدونی چی سرش اومده؟ میگه آره یادم کشته شد. میگن که تو هرگز مشکلی با شری نداشتی؟ میگه نه معلومه که نه.
دیدم جان با شری قرار میذاشت. منم گفتم اوکی، انتخاب تو شری بوده و امیدوارم با هم خوشبخت شید. کارآگاه‌ها بهش میگن ولی ما یه نوشته پیدا کردیم از یکی از دوستای شری که میگه تو و شری با هم مشکلاتی داشتین. نوشته این نبوده، یه دستی زدن. استفانی شروع میکنه خندیدن، یه حالت تمسخر که نه بابا چی میگین، اینا همش چرته، و قیافش و یه حالتهای خیلی عجیب غریبی میکنم، هم مدلی که عکسشو گذاشتم. کارگاه بهش میگم پس اگر ما ازت بخوایم تا دی ان ای سامپل بدی و مطمئن شیم که تو هیچ ارتباطی با پرونده شری نداشتی، این کارو میکنی؟ استفانی میگه شاید، اما فکر میکنم از اینجا به بعد باید به وکیلم زنگ بزنم. میدونم که شماها دارین کارتون رو انجام میدین، اما منم میدونم که این پروسه چجوری کار میکنه و بهتره که با وکیلم مشورت کنم. توی بازجویی هم میراندایز میشه، قانون میراندا براش خونده میشه. قانون میراندا همون قانونیه که نیروهای پلیس باید برای طرف بخونن، بگن شما حق دارید سکوت کنید، هر چیزی بگید میتونه بر علیهتون توی دادگاه استفاده شه. شما حق داشتن وکیل دارید. اگر که بابت وکیل داشتن نمیتونید هزینه کنید، قانون برای شما این هزینه وکیل رو پرداخت میکنه. به این میگن قانون میراندا. پرونده خیلی حساس بود چون استفانی پلیس بود. استفانی خیلی چیزا رو خودش بلد بود، خیلی از سیاست‌ها رو میدونست و همونطوری که گفتم ارتباطهای خیلی قوی داشت. بعد از اینکه صحبتش با بازجوها به همچین جایی میرسه، تمام مدت هم میگفت اوف چی کریزی، این خیلی دیوونگیه که شماها دارید این حرف رو راجع به من میزنید. یعنی چی؟ مثلا به حالتی که انگار به من برخورده، اصلا من تو جایگاه و لولی نیستم که شماها دارید به من به چه شکل متهم نگاه میکنید. و با عصبانیت بلند میشه میره، اما خبر نداشت که نیروهای پلیس حکم دستگیریش رو دارن. همون لحظه که بلند میشه تا از در بره بیرون، کاراگاه‌ها دستگیرش میکنن. استفانی اعلام بیگناهی میکنه. میتونست که با یک وثیقه 10 میلیون دلاری از زندان موقت بیاد بیرون تا روزی که دادگاهاش آغاز شه، که خب این پول رو هم نداشت. خیلی وضعیت برای استفانی خجالت آور بود. شغلش، اعتبارش، حرفش، چیزهایی که این همه سال براش زحمت کشیده بود، این همه سال کار کردن، جمع کردن احترام، همه الان به باد رفته بود. یادتونه گفتیم همسرش هم یه پلیس بود، اونم شغلش به مشکل میخوره. همه را میرفتن بهش میگفتن که زنت قاتله، تو با یه قاتل ازدواج کردی، زنت پلیس کثیف بوده. پروندهش توجه رسانه ها رو خیلی به خودش جلب میکنه. شروع میکنن تیتر زدن که مثلث عشقی، خیلی مسخره میکنن نیروی پلیس رو. یه پرونده‌ای هم بود که خب بیش از 20 سال بود حل نشده بود، الان داره سالو میشه و اصلا داستانش هم خب خیلی داستان عجیبی بود واقعا، حداقل برای من. طبیعتا برای رسانه ها هم همینقدر عجیب بود. میدونید داستانش یه جورایی شبیه فیلمای واقعی درام مثلا تلویزیونی، سریالای پلیسی توی کانال‌های مختلف، یه همچین داستانی داشت قشنگ، انگار که ما داریم یک فیلمنامه رو تعریف میکنیم، نه زندگی واقعی یکی رو. محاکمه اوایل سال 2012 آغاز میشه. دادستانی میگه که این قتل حسادت به رابطه جان و شری بوده. اولین جمله‌ای که دادستانی باش دادگاه آغاز میکنه این بود: یک گاز، یک گلوله، یک لوله تفنگ و یک قلب شکسته. این شواهدیه که به شما ثابت میکنه متهم استفانی شری رو به قتل رسونده. جان توی طول دادگاه ها حضور پیدا میکنه، میاد چند بار راجع به یه سری از مسائل شهادت میده، چند بار احساساتی میشه، گریه میکنه، گریه تو سرت بخوره. اون گفت که من خیلی ناراحتم که با استفانی رابطه جنسیم رو ادامه دادم. همون اوایل نامزدی اگر که من اون شب نمیرفتم تا با استفانی سکس کنم، شاید اصلا هرگز هیچ کدوم این اتفاقها نمیافتاد. دادستانی میگه شری اون روز خونه بوده و احتمال خیلی زیاد استفانی یواشکی وارد خونه شده، چون هیچ ورود به زوری گفتیم نبود دیگه، جان هم در باز نذاشته بود. اما خب بازم میگن یا چند درصد جان در یادش رفته ببنده، یا اینکه استفانی از قبل کلید ساخته بود. حالا چرا دارن این احتمال رو میدن؟ چرا میگن که استفانی از قبل کلید داشت واسه خودش؟ چون همون موقع ها استفانی یک مدتی دوره های قفل سازی رو گذرونده بود.
پس یک کسی که دوره‌های قفل سازی رو میگذرونه خیلی راحت میتونه وارد هر خونه‌ای که میخواد بشه. مشخص نیست دقیقاً اون روز قدم به قدم بین شری و استفانی چه اتفاقهایی میفته. چی میشه که دست شری رو گاز میگیره؟ چون صحنه جرم واقعا به هم ریخته بود. خود استفانی هم که ادعای بیگناهی کرده بود، پس نمیاد توی داستان دیتیلز رو بگه. اصلا خود استفانی برگشته گفته من بیگناهم. نمیدونم واقعا چجوری تو جای گازت رو دست متهم مونده. DNA به ما دروغ نمیگه. چی و تو میگی نه من بیگناهم. anyway یه چیزی رو که فقط میتونیم این وسط حدس بزنیم، شکستن شیشه بالکونا برای این بود که صحنه سازی کنه، کاراگاه ها رو گم کنه، بگه ببینید دزد اگر ورود با زور نداشته چون از بالکن اومده داخل خونه، از در نیامده، از بالکن اومده، اسپایدرمن بوده، اینجوری کرده، زده از دستش این تارا بیرون و پریده رو بالکن اومده آدم کشته. استفانی 3 روز تعطیلات بود، اون روزی که شری به قتل رسیده بود. پس غیبتش هم چیز عجیبی نبود توی محیط کار. قشنگ فرصت داشت توی 3 روز اگه لباساش خونی شده بره بشوره، اگر آسیبی دیده خودش رو درمان کنه، ماشین شری رو یه جا گم و گور کنه و هر کاری که باید یک نفر بعد از قتل انجام بده. 3 روز بابتش استفانی فرصت داشت. توی دادگاه ها معلوم میشه نیروی پلیس یه سری DNA پیدا کرده بوده و چند وقت بعد گفتن درست ازشون نگهداری نکردن، خراب شده اینا توی آزمایشگاه. حدس من اینه استفانی تلاش کرده تا DNA ها رو از بین ببره، اما یادش رفته بوده که دست شری رو گاز گرفته، یادش رفته بوده DNA اون گاز گرفتگی هم وجود داره. مدارک خیلی واضح بود و بعد از مشورت استفانی به قتل درجه 1 محکوم میشه. 27 سال زندان بهش میدن به خاطر قتل، به علاوه 2 سال اضافه تر به خاطر سوء استفاده از تفنگ پلیس و استفاده شخصیش از تفنگ. استفانی به سرعت تجدید نظر میزنه اما رد میشه. پدر و مادر شری از LAPD دیپارتمنت شکایت میکنن به خاطر این همه بازی که در آوردن، به خاطر این همه بی‌توجهی که این همه سال به پرونده شری کردن، اما متاسفانه شکایتشون هم از نظر قانونی به جایی نمیرسه. استفانی چندین بار تجدید نظر میزنه اما هر بار رد میشه و احتمالاً باید تا سال 2039 توی زندان بمونه. قطعاً زندان براش جای بسیار سختی خواهد بود چون پلیس بوده. زندانیا با نیروهای پلیس که میرن توی زندان خیلی خیلی رفتار بدی دارن. این بود از پرونده ناراحت کننده شری راسماسن که خیلی آپ اند داون داشت، خیلی بالا پایین داشت، بارها و بارها فشار خونمون رو برد بالا و برد پایین و فکر میکنم شماها هم در طول پرونده یه جاهایی خیلی عصبانی شدید، یه جاهایی دلتون سوخت، یه جاهایی خیلی هرس خوردید. برای خود من که اینطوری بود. حتما یادتون باشه برای من کامنت بذارید راجبش. پرونده‌ای که از دست نیروی پلیس هم خیلی هرس خوردیم، اما در نهایت قاتل نتونست واسه خودش فرار کنه و از طریق DNA گیر افتاد. اگر که پرونده های جنایی رو دوست دارید و هنوز کانال من رو سابسکرایب نکردید، دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب. اگر پرونده رو دوست داشتید لایک باتن رو بزنید و مراقب خودتون باشید. یادتون باشه کامنتتون رو میخونم، تمام کامنت ها رو میخونم. برای من حتما نظرتون رو راجع به این کیس بنویسید. امیدوارم تو پرونده بعدی صحیح و سالم ببینمتون. بدرود.